خب صدا نمیدونم حالا چطور شد. صدا خوب است؟ قطعیت تا شروع کنیم برنامه را انشاءالله. صدا نیست؟ بله صدا نیست. صدا هست. یک بار دیگر خوب ببینید که صدا آمد. بله خیلی خوب. انا با همون خاطر میگیم که در قبل از برنامه قطعیت و مشکل در رفت برنامه به وجود نآید. خیلی خوب. انا همین است. بله در فیسبوک فعلا در چند گروه ها برنامه رفت. در خود کانال اصلاح، در کانال های کلان دیگری که در فیسبوک هستند می توانید که برنامه را در اونها هم ببینید. اگر مشکلی دسترسی به یوتیوب داشته باشید. درست است. خیلی خوب. خوب. در گذاشتن لایکاتون قبل از آغاز برنامه هم کوتاهی نکنید. پادپیساسیا اگر کسی در مناطق مشکل نباشد انشاءالله که پادپیساسیا به شبکه اصلاح نیست. همچنین خوب. درست. درست است. بله. خوب بیننده عزیز و گرامی، امیدوارم که دیگر همه سنجیده شد و هیچ مشکلی در صدا و صورت و یعنی هیچ شکلی از برنامه ها خلل انشاءالله که وجود ندارد. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، خدا را شکر میگویم که امروز هم در خدمت شما عزیزان بیننده قرار داریم و خدا کند که طول این ساعاتی که در خدمت شما هستیم در قضیه و وضعیت و حالتهایی که در کشور میگذرد یا اینکه وضعیت و حالتهای گوناگونی که بر سر ملت و مردم تاجیک فعلا در تمام گوشه و کنار عالم و در خود داخل کشور نیز ادامه دارد نسبت آنها صحبت نماییم. بیننده عزیز گرامی، ما عنوان برنامه امروز را چنانه که از عنوان یا اعلان برنامه ما آگاه گشتید، منبر مهاجر 413 در قضیه فشار و خانواده، سلاح کهنه رژیم علیه مخالفان. و البته این برنامه که گذاشتیم برای اکثر ملت و مردم یک چیزی جدید نیست و به خوبی میدونند و آگاه هستند که حکومت تاجیکستان در قضیه فشار آوردن بالای خانواده ها همیشه این عمل را از آغاز این که به قدرت رسید این کار را عملی میکند و در قضیه صحبت میکنیم که
سالهای اخیر نیز در تاجیکستان بیشتر از یعنی که پیش به نظر رسیده ایستاده است. موضوعی که بیننده عزیز گرامی نه تنها به یک یا دو نفر بلکه به دهها و صدها خانواده مخالفان و آنانی که آزاداندیش و آزاد بیان هستند دخل دارد. موضوعی که به حقوق انسان، اخلاق و حتی شرف انسانی این مسئله ربط و یک پیوستگی کامل وجود دارد. سخن ما امروز درباره فشار به خانواده همچون وسیله مبارزه با مخالفان است که رژیم کنونی رحمانوف همیشه و همیشه این فشنگ یا این اهرم را بالای خانواده های مخالفان تا امروز عملی می نماید. وقتی حکومت یا رژیم با شخص اختلاف سیاسی دارد، با خودی همون شخص بحث کند یا که اون خودش بازداشت کند یا اون خودش زندان کند یا اون خودش هر مسئله باشد، این هیچ نفر نمیتواند که اعتراض کند. چرا؟ میگه این نفر خودش مخالفت داشت و خودش بازداشت شد و خودش زندانی شد و خوب دیگر، یعنی خودش. بله درست. ولی اگر او جنایت صادر کرده است، یعنی که خیلی که مقامات میگن شما خائن هستید و جنایتکار هستید، اگر من که صحبت دارم از جنایاتی یعنی وخیم امام علی رحمانوف هر روزها صحبت میکنم، اگر من بازداشت شوم خوب دیگر خلاص، یعنی که مربوط به خودی من است، مربوط به سخن گفتنی من است، مربوط به یعنی که آنچه که من انجام دادم، یعنی خودی من باید جواب گویم، نه اینکه پدری من، مادری من، برادری من، همسری من، فرزندی من در این مسئله باید جوابگو نباشد. اگر یعنی که دروغ میگه باید دروغش آشکار شود که مثلا همین نفر دروغ میگه امام علی پیشوای ملت 24 ساعت برای مردم برق میتید، ما مهاجر در بیرون کشور چندین میلیون نداریم، در داخل کشور جایهای کاری هست، مسجدها گشاده، مردم آزاد، مطبوعات آزاد، تجارت در دست همه مردم قرار دارد، هیچ مشکلی وجود ندارد. یعنی همه اون چیزی که محمد اقبال میگه دروغ است. پس باید برای تهمتی که و حکومت کرده است باید جواب بگوید. اگر در اصل چنین باشد، یعنی باید جواب بگم من برای هر یک سخنی که میگم. چرا؟ چون که یعنی واقعا پیشوای ملت آدمی بزرگ بوده است. یگان نفر از سیمی که اویله در قدرت نیست یا غیر از سیمی که افراد دیگر هم در قدرت هستند یا اینکه افرادی که با اویله ارتباط ندارند در قدرت هستند، مردم آزادانه زندگانی میکنند. ولی من برنامه سیمی که نیوز و برنامه شکایت های مردم از شهرها و ناحیه ها هستند که تقدیم میکنیم، اینو دروغ هستند، باید من در نزد قانون جواب بگم. ولی در اصل وقتی که چنین نیست، پس یعنی که چرا خشتباری من در این مسئله؟ خشتباری یک نفر مخالف دیگر از ما که دیگر کسی در داخل نیست، ولی از افراد دیگری که نزدیکاشون در داخل کشور هستند مشکل یعنی براشون ایجاد میکنند. اما وقتی به جای جواب دادن به سخن به سر پدر و مادر، همسر، فرزند یا برادر و خواهر همون نفر میروند، این دیگر باور کنید مبارزه سیاسی نیست، این یک نشانه ضعف است. اگر رحمانوف میخواهد که مبارزه سیاسی برد، پس باید یعنی که وقتی که ما یک برنامه نشر میکنیم، وقتی که ما یک مطلب مینویسیم، در حال باید در همون مطلب جواب، یا این که نه این گپ دروغ است، نه این به این شکل است، نه این چنین نیست، نه این گپی که میگه به این شکل است، جواب گوید تا اینکه مردم بگن بله این تهمت بوده است، این دروغ بوده است. ولی در حالی که اینها اصلا جواب ندارند در مطالب یا برنامه‌هایی که ما نشر کردیم و در آینده ان شاء الله که انتظار برنامه‌های زیادی جمع شده است که نشر شوند، باید یعنی این نشانه ضعف، این نشانه ناتوان بودن، این نشانه است که حکومت در برابر سخن و اندیشه عاجز و ناتوان است. بعضیا فکر میکنند که این یعنی که همین شیوهی که پدر و مادرها را میخپه برای زندانی میکنه یا بازداشت میکنه یا اینکه نزدیکای افراد به مشکلات و به مصیبت گرفتار میکنه، یه مسئله نو است، در حالی که نه چنین نیست. این اصول یعنی صدها سال پیش هم استفاده شده است. ما اگر از دوران قدیمتر شب پس از این یعنی که ایره جدیدی که رحمانوف از آنها منشأ میگیرد و دودمان کثیفش از آنها یعنی که تقویت میشود، از آنها یعنی و مثلا آب میخورد. ما از دوران استالین اگر شروع کنیم، در زمان یوسف استالین میلیون ها نفر قربانی تعقیب، عذاب، فشار، شکنجه شدند. اما یکی از سیاه ترین صفحه های آن دوره
که حاکمیت استالین داشت، این تنها خود متهم جزا نمیدید. یعنی شخصی که خودش یگان اتهامی که به او اتهام میشد تنها خودش جزا نمیدید، زنی او جزا میدید، فرزندش جزا میدید، پدر و مادرش جزا میدیدن، برادران و خواهرانش جزا میدیدن، حتی کودکان خردسال هم بودند که تنها برای آن که پدر آنها همچون دشمن خلق یا این که ورک نراده نوشته میشدن، وقتی اعلان میشدن به یتیم خانه های مخصوص فرستاده میشدن تا اینکه مخشویی شوند. حکومت دیکتاتوری و مستبد استالین میخواست یک پیام برای مردم شوروی بتید: اگر با ما مخالفت کنی، نه تنها خودت بلکه تمام خانواده‌ات باید عذاب بکشه. یعنی این سیاست غمگرایانه استالین بود. این سیاست هزارها میلیون ها عائله را نابود کرد. اما امروز تاریخ استالین و آن چیزی که در آن روزها انجام داده بود به این عملها تاریخ استالین ستایش نمیکنه. اما امروز هیچ کس نمیگه که اون کاری که انجام داده بود کاری خوب بود یا اینکه کاری خوب انجام داد. برعکس آنها را همچون جنایت های سیاسی در قبال بشریت و در قبال مردم یعنی که اعلان میکنن. مثلا همین چنانه که اس یتیم فیلم خوف هم میگیم، بریا را بگیریم و سیاستی ترساندن مردم. یکی از چهره های مشهور آن زمان یعنی لاورنتی بری بود که این بریا واقعا هم یعنی خوب میدونست که بعضا انسان از زندان کمتر میترسد اما از عذاب دادن فرزنده و زنش، پدر و مادرش بیشتر میترسه. از همین سبب مقامات امنیتی بر سر خانواده ها میرفتند، مادر رو بازپرسی میکردند، پدرش را تهدید میکردند، همسرش از کار پیش میکردند، فرزندش از تحصیل محروم میکردند. هدف بریای مخوفی یعنی لعنتی چی بود؟ هدفش چی بود؟ هدفش همین بود که شکستن روحیه انسان، مجبور کردن او به خاموش بودن. ولی تاریخ بیننده عزیز گرامی نشان داد که حتی بریا و تمام ساختار او از بین رفتند. به چگونه فجایع پس از مرگ استالین بریا یعنی که چگونه اتهام شد و چگونه پرانده شد، یعنی دقیقا چند ماه هم معطل نکرد تا اینکه بریا هم رفت و پرتابگاه تاریخ. اما داغی این عملهای بریا و امثال هم تا امروز در تاریخ ملت، در تاریخ مردم، در تاریخ اقوام پس شوروی تا به حال باقی مانده است. مثلا قضیه های زیادی را میتونیم در اون زمان ها که یعنی که منشأ میگیرد عملکردهای رحمانوف و عملهای امروزش. مارشال توخاچفسکی وقتی که مارشال توخاچفسکی بازداشت شد و بعدا قتل شد، تنها او جزا ندید، زنش بازداشت شد، پیشوانداش تعقیب شدند، فرزنداش سالها با نام فرزند دشمن خلق یا ورگنراد زندگی کردند. یعنی هدف تنها محو شخص نبود، هدف محو خاطره او بود، به خاطر که حتی ذکریات یا خاطره انسان از بین ببرند. یعنی که چنین کارهای را مارشال توخاچفسکی انجام دادن، یعنی محو نام او بود. اما چی شد؟ امروز نام توخاچفسکی در کتاب‌های تاریخ است. نام کسانی که او را تهمت کردن بیشتر با شرم یاد میشوند که واقعا هم یعنی یکی از شخصای یعنی که همچون هم توخاچفسکی هم تروتسکی هم اینا یعنی افرادی بودن که واقعا کلای مبارزه بودن، ولی چون استالین یک دزد، یک راهزن، یعنی که به همین جنایت ها دست زد. که این قضیه البته در مسئله ترویکا یا اینکه کارهایی که سال 1937 انجام دادن که در تاجیکستان فعلا نمونه این عمل ها را ما بیشتر و بیشتر میبینیم که دقیقاً به همون شکل همین سیاستی دقیقاً همون بریا یعنی ادامه دارد. اگر ما از ایام اتحاد شوروی هم بیشتر مثلا یعنی منظور از خود ایامش بیشتر نیست ولی در دوران گیتلر هم که بگیریم، آلمانی فاشیستی یعنی ادولف گیتلر هم همین سیاست یعنی که داشت. یعنی چنانه که در زبان آلمانی در قضیه همین موترویکا میگفتیم یا اینکه همین محو فیزیکی و رگنراده یا که همین کارهایی را که در اتحاد شوروی بر علیه خانواده های مخالفین انجام میدادند، یعنی سیپن هفت گفتنی یک ماده داشتن، یک اتهامی جنایتی داشتن و مانندی حالا فعلا ماده 307 خائن ملت. انا همین سپن هفت
یعنی معنیش چی بود؟ اگر یک نفر گناهکار باشد تمام عائله او جوابگر می شود. نگاه کنید این یعنی همون ورگنرا داره عائلهش، منظور که وقتی که یک نفر گناهکار باشد تمام عائله او باید جواب بگه. پس از کوشش سویقصد وقتی که هیتلر را سویقصد کردند در سال 1944 بسیار زنان و فرزندان افراد متهم به همین یعنی که حبس شدند. آیا همین سیاست رژیم فاشیستی را همین کارایی را که انجام داد هیتلر یعنی که همون نظام فاشیستیش نجات داد؟ نه، نجاتش نداد، بالاخره از بین رفت. آیا همون مردمی که مجبور کرد که هیتلر را دوست بدارند یعنی که همین کارهایی که انجام داد آیا با این کاراشون مردم هیتلر را بیشتر دوست داشتن؟ نه. آیا همین ظلمی که رحمانوف امروز انجام میتید برای دوست داشتن رحمانوف وادار میشوند و مردم بیشتر دوستش میدارن؟ هرگز نه. برعکس در آن زمان هم نفرت ملت و مردم نیمیست با فاشیست یعنی که بیشتر شده بود. خب نمونه های زیاد دیگر در این قضیه در مورد مثلا کره شمالی را میگیم که اونجا میگن که گناه یک نفر رو 3 نسل باید جواب بدهد. خب واقعا هم دهشت از این پدر فرزند نبره برای گناه یک نفر یعنی که 3 نسل باید جواب بگیره. اما بیننده عزیز گرامی دقت کنید، هر وقتی که در جهان میخواهند یعنی مثال دیکتاتور شدید رو بیارند از کره شمالی مثال میارن. اگر کسی بخواد که یعنی که شدیدترین نظام دیکتاتوری جهانی را اگر که مثلا مثال بیارن در رو یعنی که همون قضیه کره شمالی را برای ما و شما مثال میارن چون نمونه تا اینکه در پیش خاطر ما وضعیت و حالتی که در اون دولت فعلا میگذرد یعنی برای ما و شما یعنی فهم‌تر باشد. درست. خب برای چی همین کارو میخوام بکنن؟ زیرا جزا دادن خانواده ها نشانه عدالت نیست. وقتی که انسان گناه میکنه خانواده او را جزا دادن این نشانه عدالت نیست، نشانه ترس است. چرا رژیم ها از خانواده ها میترسند؟ یعنی واقعا هم انا همین سوال است که یعنی که در این قضیه با سوال اساسی پیدا می شود. چرا بعضی رژیم ها به جای بحث با مخالف به سر پدر و مادر و فرزند و زن او می روند؟ جواب باور کنید بیننده گرامی خیلی عادی هست و این جواب چیه؟ زیرا آنها از سخن خود مخالف می ترسند. برای اینکه از سخن خود مخالف می ترسند بعد به سر زنک کودک و پدر و مادر می روند. اگر کسی تاثیر نداشته باشد، اگر کسی یعنی که در همین مسئله تاثیر نداشته باشد هیچ کس خانواده‌اش تعقیب نمیکنه. این ویدیویت را که تماشا میکنه، مقالات را که میخونه، هیچ کس چیزایت را نمیخونه میدروین. حتی من خودم شاهدم، شما خودتون در فیسبوک میتونید بدره ببینید که مقاله نوشتگیت را که میخونه بعد نگاه میکنم 80,000 خونده استش یا 120,000 خونده استش. ولی مردک باشن همون چیزایی که بازی دیمو می نویسن تهمت و هر یک چیز قطعی افغان عکس نمیمونن، قطعی محدین کبیری عکس مانا میمونن، قطعی هر کار میکنن، در درون موسیقی پارتاین بالا خرس وار میکنن، همه کار میکنن. ولی ببینید که امور کی میبینه چند تا چاپلوس میخونه هیچ کس اهمیتش نمیده. برای میدونن همه آدمایی که همین عکس‌ها را میسازن میدونن که خودشون دروغ گفته ایستن، میدونن که ناحقن، میدونن که حمایت از یک دیکتاتور کرده ایستن، ولی باز هم مجبور هستن تا اینکه این کار انجام کنن. ولی با شرم نکرده در زیر مقاله ها و نوارهای ما می نویسن که همین ویدیو را که تماشا میکنه همتون شاهدی، همتون میبینی را. وقتی که سخن ما ویدیوی ما تاثیر نداشته باشه پس چی؟ یعنی که علف میخری گفتی شوکت دهیجه تو چی کار داری دهیجه؟ تو کی هستی که مدروی افسوس‌زده است نومی تمام میلاد میکنه؟ هم تاثیر داره که ترواد. من یا نواری یک نفر روز یک برنامه میکنه برای ما واپش نی اینترس نه تماشاش میکنه کامنتارش مینویسم عقلتون کار فرمی یک بار درسته یا نه؟ وقتی که یک نوار یا افغان نوار میکنه برای تو اینترس نیست چی میدروی نواری هم رو تماشا میکنه در زیر همون کامنتاری مینویسین، یا ایرانی یا تاجیکی بلاگر یگان برنامه یگان قشلاق میکنه یگان گپ میگه نه اینترس نه نمیدره در تری همون کامنت مینویسی نه اهمیتش بده. دیگه اگر برات اینترس نی باشه میدره تماشاش میکنی و یک چیز مینویسی یا جانبدار یا مخالف یا اینکه یک گپ مینویسی یک چیز پسندت باشه. درست. پس یعنی که عملکردهایی که اینو انجام میتین باید بدونید که یعنی از سخن مخالف میترسن. اینها از عملکرد مخالف میترسن. اگر کسی تاثیر نداشته باشد همین کاری که ما انجام میتیم یعنی که خانواده‌اش تعقیب نمیکنن، اگر یک گپ کارش به تاثیر باشه یک نه دفعه خود دیونه میگه رفته است
این مثلا همین ایوبا چی یگون گپش بگو چی نگویش یگون گپ برای او را ترما خونه خلاش عقل نداره. یا چند تا احمق دیگر هستن که میدونن هر گپ میزنن، یعنی چی فایده نداره. میدونه مهدی کبیر نام حزب رو گرفت، گویا که خیلی گپ خوب میگه، فلانی 70% مرده است، محمد اقبال 60% مرده است، دختر محمد اقبال دیدیم در فلان جا. خیلی که است که اگون کس دفیر هم دیوانه نیست رست. یعنی من اگر اگون وقت زیق باشم میدونم یا تماشاش میکنه برای چی که یا نصرانی ما خوب میکنه ای لحظه های گوروده و ایوب تماشا کردن نصرانی آدم خوب میکنه. برای من میدونم خودم که عقلا یا آدم خیلی دروغه وقتی که میگه 10% دروغ بگه 90% راست میگه، دروغ نه، منظور یا که در شرح یگان کلمه را غلط میکنه یگان مفهومه، خب این فهمیده میشود که دیستی دروغه. مثلا بعضی کانال روسی بر اومده است که یعنی به خاطر پراسموتر پیدا کردن چیکار میکنن، شنم دوره شوی همین سفیر ما شمسالله صاحبوف زیاد رحمانه رئیس تماجنی بود ایکور گرفتنش، در حالی که در حیاتش او رئیس تماجنی نبود. یعنی این دروغای تماما وزمین میگن که یعنی تماما به یگان عقل توری نمیگیره. یعنی اونا رو فهمیده میشه که دروغه کاملا یا فیکه یا چیزی فیکه، ولی وقتی که یک چیزی درست است میدونن مردم کامنت مینویسن یا که آدمای شپلوسای رحمان رو میدونن مینویسن، این دولت میکنه که همون تاثیر داره که در اومده یعنی نوشته استن در اومده یگان گپ گفته استن. درسته اونا از گپی ما میترسن، اونا از مطالب ما میترسن، اونها از آن چیزی که ما میگیم از اونها سخت هراس دارن، به همون خاطر میدروین یعنی فرم را روان میکنه تو اینکه یگان گپ بگن. وقتی که پیش پدر مادر ما روان میکنن ملسره یا امنیت یا که در پیش پدر مادر ما میروان میشینن، این دلت میکنه که ما خیلی تاثیر داشته بود هستیم، همین مخالف تاثیرش خیلی بیشتر است. وقتی به برادر او میروان پیشش این معنا را داره که در مبارزه مستقیم موفق نیست تک رژیم، ملسه در مبارزه مستقیم بر علیه مخالفان موفق نیست. وقتی به پیش فرزند ما میروند و پیش فرزند مخالف میروند، این معنا را داره که دیگر دلیل ندارن بیچاره، دیگر نمیدونن خشانه چه خیلی حمایت کنن. انا به همون خاطر وقتی که پیش خانواده ها میروند بفهمید که این دلیل از ضعفی مقابله نشان دادن با ما است. مثلا برنامه آزاد است، میتوند هر نفرش داخل شود صحبت کند، ولی ندارن دلیل، ولی نمیتونن یعنی که صحبت داشته باشن، چون که ناحقن و با عادی ترین کار یعنی که ناحقیشان آشکارتر می شود. خوب اکنون در این وقتی که ما و شما فعلا قرار داریم، اگر چنده که ما در عصر نه استالینیم، نه در عصر گیتلریم، نه در عصر بریه‌ایم، نه در عصر اونها هستیم، ولی تاجیکستان و تجربه صلح اخیر اگر که ما دقت بتیم، ما صلح اخیر بیننده عزیز گرامی شاهدی انا همین بودیم که نزدیکان فعالان یعنی که مدنی اجتماعی روزنامه‌نگاران مخالفان و منتقدا مورد فشار شدید قرار گرفتند. بعضی ها از کار پیش کرده شدند، بعضی ها برای بازپرسی دعوت شدند، بعضی ها یعنی که تهدید شدند، بعضی ها مجبور شدند که از نزدیکان خود اعلان بیزاری کنند، پدر مادر آه کردند گویا بچه هاشون. همتون شاهید در قضیه. این همه باور کنید برای چی؟ برای آنکه شخصی که در خارج از کشور فکری خود چه گفته است برای انمیقه. انا اکنون در اینجا سوال پیدا می شود که آیا پدر باید برای فکر فرزندش جواب بتید؟ آیا پدر، برادر، مادر، خواهر باید برای یعنی که همون فکر فرزند جواب بتید؟ یا مادر چه خیلی که میگیم یعنی که یا کودک آیا برای کار کردگی پدرش جواب بده؟ یعنی که آیا آزادی محرومش کنن؟ یعنی که آیا کودک میتونه برای عقیده پدرش که پدرش یک گفته است یعنی که از دیدار پدرش محروم شود و اون مشکلات براش ایجاد کنن؟ نه. باور کنید بیننده گرامی، قانونی که در این قضیه میتونیم ما، چون تاجیکستان یک دولت دموکراتی حقوق بنیاد و یگانه نموش کردگی رحمانوف، یعنی که چی میگه؟ این نه قانون میگه نه دین اسلام به همون دینی که اعتقاد دارد، نه انسانیت به این مسئله یعنی که همین خیلی بها میدهد. اکنون واقعا ما از نگاه تاریخی بسیاری از مسائل بر مورد بررسی قرار میتیم. یعنی در شریعت اسلام یعنی که اگر ما اهمیت بدیم ولا تزر وازره وزر اخرى، هیچ کس بر گناه کسی دیگر گناه هیچ کسی بر گردن هیچ کسی دیگر بار کرده نمی شود. یعنی یکی از اصولهای بزرگ عدالت در شریعت اسلام است. گناهکار باشد خود گناهکار باید جواب میدهد، بیگناه باشد نباید جزا بیند. در اسلام حتی در حالت جنگ هم
جزای دست جمعی منع است در شریعت اسلام، یعنی که برای انجام عملکرد یک نفر که 4 نفر جنگنده را یک نفر فرزند یک آدم میکشه، او برای اینکه 4 تا رزمنده را مثلا بچه ما کشتن، دودار ما کشت فلان، من کماندی رو میدونم بچه فلانی زنک حتی 4 تا فرزند دیگه کشت در جنگ، او بعد باید من بیام قصدی بچه ما دودار مامین از فرزنده و از دودار برادر از زمینا بگیرم. این شریعت اسلام میگه نه، این حق نداره. او در میدان جنگ بود، کارش انجام داد، تو حقوق قتل دست جمعی نداری، نه کودک نه پیرانسول نه بیگناه ها را، یعنی که اینو اصلا در شریعت اسلام یعنی که اینا محکوم میکند. شریعت اسلام چون دین عدالت است، ولا تزر وازره وزر اخرى، این شریعت اصلا اجازت نداده است که یک نفر چنین کار انجام بده. پس یعنی که چگونه ممکن است که در زمان صلح پسر مادر و پدر کسی بروند تنها برای آنکه فرزندش بر ضد رحمان و سخن گفته است و عدالت طلب کرده است. ما واقعا هم درس تاریخ اگر اهمیت بدیم، تاریخ با ما بیننده عزیز گرامی یک حقیقت نشان میدهد که یگان رژیم، یگان نظام، یگان یعنی که عولمه که در طول تاریخ انجام داده است با ترساندن خانواده ها ابدی نشده است. یعنی وقتی که یگان دیناستیا، یگان حاکمیت، یگان یعنی که خلافت وقتی که به قدرت می آید با فشار آوردن بالای مردم تا اینکه مردم بترسونن بازیشون نخیزن، اون ابدی نشده است. نه استالین تونست، نه بریا تونست، نه گیتلر تونست، نه یگان کس نتونست که ابدی کند. نه اسلام کریم با قتل کشتارش تونست یگان کار کرده، یگان کس نتونست که یعنی که ابدی کند حاکمیت، یعنی یگان کس هم نمیتونه. همه آینده یعنی که روند با از پشت یکدیگر یک و یک بروند، یعنی هیچ کس امکان نداره که یعنی که دیناستیاش ابدی کنه. اسلام کریم رفت گلنورد از این دونه یک چیزی معینه. رحمانوف میروه حتما اولی گفت که با رستم جان آزاده و تخمینه و علولک بلولک خشتک سری تنورک میخ چپرک تاخ چپرک همه میروند دیگه که جو و همون جایی برای همه معلوم. اما قربانیان، همه افرادی که در این مسئله شکنجه شدند با ماده 307 زندانی شدند، در یاد تاریخ، در یاد ملت، در یاد مردم حتما باقی میمونند. هر باری که دولت از بحث به فشار میگذرد نشان میدهد که با سخن جواب ندارد دیگه. رحمانوف گپ زدن نمیتونه. هر باری که دولت به جای دلیل از تهدید استفاده میکنه، این نشان میدهد که موقعش خیلی ضعیف و ناتوانه. یعنی که اگر گفتیم همون گپا روکنده و پوسکنده گپا بگیم، در نظام کلاسیکی اسلامی اگر دقت بتیم جزای خانواده برای گناه یک نفر همچون قاعده دولتی وجود نداشته شریعت اسلام. اینا خوب بفهمید، چون که اگر ما از نگاه فقهی دقت کنیم، یعنی که شونه که در سوره انعام اومده است، هیچ یعنی که در قضیه همون مسئله یعنی گناه هیچ کس ولا تزر وازره وزر اخرى، گناه هیچ کسی بر گردن هیچ کس یعنی که گذاشته نمی‌شود. و آیات‌های زیادی در قرآن در این قضیه آمدگی است. یکی از اساس‌های عدالت اسلامی به حساب می‌رود. در دوران رسول اکرم صلی الله علیه و آله اگر بگیریم، رسول اکرم صلی الله علیه و آله یعنی که اگر شخصی که جنایت میکرد خودی همه آدم جوابگر بود، نه پدر به جای فرزند جزا میگرفت، نه فرزند به جای پدر، نه برادر و نه هیچ کسی دیگر. حتی در حالت جنگ هم زنان و کودکان و پیرانسالان جزای یعنی که براشون جزا قرار داده نمیشد اصلا. در دوران خلفای راشدین، در دوران حضرت ابوبکر، عمر، عثمان، علی، یعنی که این خلفای راشدین یعنی که همین سیاست پیامبر، یعنی که خلافت بعد ثلاثون، همین خلافت بعد از پیامبر یعنی که عملی میشد و اصلا گناه هیچ کس بر کردن هیچ کس بار کردن نمیشد. مثلا حضرت عمر با سختگیری نسبت به والیانی که در منطقه ها گذاشته گماشته شدگی بود که یعنی که رئیسای ولایت ناحیه ها و همونها را چکار میکرد. مثلا مصر یا ولایتش بود، همون ولایت حساب میشد که دولت فعلا اوزی 100 میلیون اهالی داره، یا ولایت حضرت عمر بود که همه منطقه آسیای مرکزی خوب جز از قزاقستان یعنی که مصر واره حساب است، یعنی یا ولایت حضرت عمر بود. یعنی که مثلا نمیموند که یگان کس ظلم کند. اما یگان واقعی تاریخی معتمدم در این یعنی مقاطع تاریخ وقتی که ما میخونیم وجود ندارد که برای گناه یک نفر تمام عائله اون نفر جزا داده باشد. این یک چیزی واقعیت است.
دولت‌های بعد خلفای راشدین آمدن، یا دوله خلفای راشدین که دولت‌های معلوم بودن، یعنی که حاکمیت اونها یعنی که از بعضی از ایده های واقعی اسلام دور شدن. بعضی از دولت‌داری هایی که بعد از خلافتی یعنی که اسلامی آمد، چی در مثلا عباسی باشد، چی مثلا اموی باشد، چی عباسی باشد یا دیگراش، یعنی که خانواده های رقیبان سیاسیشون تعقیب می شدن، یعنی که آسیب می دیدن، کشته می شدن، به قتل رسانده می شدن. این چیزا بودن که این فرموده و تعلیمات اسلام نبود و این یک عملکرد شخصی اونها بود که یعنی باید بفهمیم. خب در مسئله این قضیه ها را باید ما خوب بتونیم و خوب بفهمیم که در تاریخ اسلام معیار در عموم این نبود که هر انسان جوابگر یعنی که عمل دیگر آدم باشد. برادر نمیتوند که ایتن برادر جزا بده، یعنی هر یک انسان یعنی که جزای انجام عملی دادگیش خودش باید ببینه. اگر بعضی پادشاهان یا سلطان ها از روی غضب یا منفعت های سیاسی یعنی که به خانواده های رقیبان فشار آورده باشند، این عمل آنها در این قضیه از فرموده های نو شریعت اسلام نبود. برعکس قرآن و سنت بر شخصی بودن جوابگری تاکید میکند که گناه پدر فرزند نمیبردارد و گناه فرزند پدر نمیبردارد. همین است که تاریخ یعنی که تاریخ واقعی دین ما و شما یعنی دقیق تر است از آن که گفته شود. هیچگاه در تمام تاریخ دولت های یعنی مسلمانی چنین چیز رخ نداده است که اون از روی قرآن و سنت باشد و این کار عمل کرده باشند. نه، زیرا بعضی حاکمان واقعا از اصول های ظالمانه استفاده کردن، این تاریخ شاهد است. اما همچون اصل دولت داری اسلامی و شریعت، جزای خانواده برای گناه یک نفر هیچ وقت قبول نشده است و این امکان قبول شدن هم یعنی ندارد، چون که اسلام دین عدل است. امکان ندارد که گناه یک نفر بر یک نفر دیگر یعنی که بار کرده شود. اگر یعنی که از نگاه فقهی وقتی که ما از نگاه تاریخی نگاه کردیم، از نگاه عمومی مسئله شریعت اسلام و خلفای راشدین یک مرورش اونه که از استالین بیری و از تخچیوسکی و از یعنی که اونها کردیم آمدیم از زمان گیتلر از کره شمالی. و اگر ما از نگاه اسلام هم به یک شکل بیان داشتیم، اگر ما قضیه را از نگاه فقهی یعنی که حکم شریعت در همه قضیه یا که رفتار بعضی حاکمان در تاریخ اگر نگاه کنیم، واقعا هم یعنی که در مسئله فقه حنفی که تاجیکستان ما پیروی فقه حنفی هستند و امام رحمانوف هم خودش پیروی مذهب امام اعظم رحمت الله علیه میگه، باید پس گپی پیرش بگیره و این عملکردهای انجام میتید واقعا یک جنایت است. چنانه که بار دیگر میگیم که در سوره انعام آیه 164 یعنی که سوره ولا تزر وازره وزر اخرى آمد، هیچ یعنی که گناه هیچ کسی یعنی بر هیچ کسی دیگر بار کرده نمی شود. یعنی این یک مسئله را باید حتما یعنی که رحمانوف خوب بفهمد و در قرآن در قضیه همین مسئله در یعنی که 6 جا والله اعلم یعنی که این مسئله با یعنی که وضوح آمده است. دقیقاً همین مسئله که گناه هیچ کس در سوره اسراء هست، در سوره فاطر است، در زمر است، در نجم است. یعنی اینا همش دلالت بر چی میکنند؟ دلالت بر عدل اسلام و عدل الهی بالای بندگاش میکند که در فقه احناف این یعنی با کلی درج یافته است که هیچ و گناه هیچ کس در گردن هیچ کس نیست. یعنی که همین تکرارهایی که در قرآن در قضیه عدالت یا که گناه هیچ کس بر گردن هیچ کس بار کرده نمی شود، این دلالت از عدالتی بزرگی اسلامی میکنه. یعنی که علما و مفسرین در همین قضیه ولا تزر وازره وزر اخرى میگن هیچ نفس گناه نفس دیگر نمیبردارد و به سبب جنایت دیگر مجازات نمیگردد. میتونن مرحمت تاریخ طبری را ببینن، تاریخ ابن کثیر را ببینن که ابن کثیر هم یعنی که وجه دلالت یا اینکه تفسیر این آیت میگه این از عدالت کامل الله هست که کسی را برای گناه دیگر جزا داده نمی شود. و حدیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در این قضیه در فقه یعنی که در سنت بسیار است که در فقه مذهب احناف یعنی واقعا این جایگزین نمودن لا یجنی جن الا علی نفسه، هیچ گناهکار جنایت نمیکند مگر به ضرر خود یعنی که خودش میکنه.
یعنی امکان نداره که جنایتکار انجام بتید یعنی که به یک نفر دیگر اون چی باشد، یعنی که جنایتکار خودش جنایت داد، در جنایت انجام دادگیش خودش جواب میتید. یعنی این حدیث صحیح بر روایت ابی داود رحمت الله علیه. که بازم در قضیه مسئله دیگر در فقه احناف که حدیث مدار اصلی قرار دادن که الا لا یجنی والد علی ولده ولا مولود علی ولده، یعنی هشدار میدهد، تحذیر میدهد که آگاه باشید پدر برای گناه فرزند و فرزند برای گناه پدر جزا داده نمی شود. یعنی این فقه احناف روی همین احادیث و روی قرآن استوار است. یعنی که مذهب ما روی یگان چیز دیگه استوار نیست. یعنی ما پس فهمیده می شود که موقع مذهب حنفی و فقهای احناف ان همین قاعده را و اصول های قطعی شریعت شمردگی‌اند و در این قضیه اصلا یگان نمود خل سر سوزن هم اجازت نیست که برای گناه فرزند پدر جواب بگه، یا اینکه زن، یا اینکه برادر یا مادر. یعنی این قضیه عادی نیست. امام سرخسی یعنی که در مبسوط تاکید میکند که در قضیه همین جوابگری جنایتی، یعنی که شخص وقتی که میخواهند که مثلا جوابگری جنایتی را از شخص طلب کنند، از شخصی که جنایتکار، یعنی که باید طلب کنند و اونا هیچ وقت همین جنایت با دیگران پرکید کنه میکنن. یعنی این جنایت کرده است در سر پدرش یا برادرش یا که نزدیکش بزنن. یعنی هیچ وقت جنایتکار جنایت انجام داده است از سر این نمیگیرن در سر یک کسی دیگه، یا اینکه برای جنایت انجام دادگی پدر برادر یا اینکه نزدیکاش جواب بگن. یعنی که به چنین شکل نیست. این کسانی هم در همین قضیه میگه سبب عقوبت جنایت است که و جنایت تنها از جانب خود جنایتکار صادر می شود. پس همون جنایتکار، همونی که تو جنایتکارش میدونی، همون باید جزا بگیره، نه پدر و مادر برادر نزدیک. برای ابله و او چشم قرار میبرن تا که بچه تا بگو بیا خدمت برو، اگر که نه یا برای ما پول بتی. هدف اساسی در اینجا پول است. اونو رحمان و فهمزدگیان اصلا یگان نمود خیلی در فکری حمایت رحمانوف نیستن. پس فهمیده می شود که جزا تنها به خود انسان تعلق داره. و ابن عابدین در رد المختار هم میگه شریعت حقوق به شخصی گناهکار وابسته کرده است و جزا به دیگران انتقال داده نمی شود. مرحمت اگر حنفیت، اگر فکر دارید که همین مسئله درست است، برای مفتی را پرسید و مفتی این قضیه را یعنی که براتون بگه که آیا من همین یعنی که علمای گفتم از یعنی که رد المختار ابن عابدین، از امام کاسانی در بدایع صنایع، در امام سرخسی که در مبسوط گفته است، مرحمت برای بپرسیش که همه گپا در فقه مذهب ما هست. اگر قرآن و سنت بگه خوب دیگر این به این مسئله نیست، پس علمای احناف که خودتون پیروی مذهب امام ابو حنیفه میگه پس پیروی کنی از امام هاتون. یعنی این مسئله نیست که ما بخیزیم بگیم از پیش خودمون یگان گپا گفته هستیم. پس فهمیده شد که گناه هیچ کس بر کله هیچ کس بار کرده نمی شود. جزای دست جمعی در فقه احناف یعنی که جزای دست جمعی مثلا بچی نام های رفتگی، جزای گروهی میگن که یک کاری که برای یک گناه یک جزای گروهی میتین، جزای دست جمعی، جزای خانواده، جزای فرزند برای پدر، جزای پدر برای فرزند. همچون قانون شرعی وجود ندارد. در شریعت اسلام مجازات عمومی خانوادگی برای جنایت انجام دادن یک نفر ایتری چیز در شریعت اسلام در فقه احناف وجود ندارد. برعکس فقها آن را مخالف عدالت میدانند. اگر خشاوند در همون جنایت همکار باشه، مثلا دو بچه عمک در یک جنایت انجام ماتین، خب هر چه میخپن میبرن، این مسئله معلوم است که یعنی که همدستن شریک است. یعنی که اگر پدر برادر همسر یا فرزند در خود جنایت شریک باشند، معلوم است که حکم باید یعنی که با هم هر درش جنایت دو کس انجام داده، دو کس. ولی اینکه اونو نیستن، تنها یک نفر کس، هیچ وقت پدر یا برادر یا نزدیک اون مجازات نمی شود. اما نه برای نسبتی مثلا که خشت تباری که برای اگر انجام دادگی باشد یک نفر بچه اکش جنش برای جزا بودی که تو در تاجستان هزارها شنین یعنی که کار هست در حالت انجام دادن یک نفر جنش بردگی رس کردگیان، یعنی که دامادش بردن رس کردن، یعنی بچه نمیدونم امکیش بردن رس کردن. یعنی اینو عملهایی که رحمانوف انجام میتید به خاطر مجازات کردن شخصی که او را گویا جنایتکار میدونه. یعنی سبب جزا اشتراک در جنایت است، نه رابطه اویلوی. در فقه احناف همی است. پس نظر و مقصدهای شریعت اسلام هم یعنی که همین است که ان الله یأمر بالعدل،
الله سبحانه و تعالی به عدل ما را امر میکند. وقتی شخص برای عملی که انجام نداده است جزا میبیند، عدالت در اینجا از بین میرود. از این خاطر است که بسیاری از علما جزای دست جمعی را نوع از ظلم و استبداد دانستند که برای یک نفر حتی ما توجه چندین مطلب داریم که میگه گناه چی میکنه کی را میبرند، گناه کی میکنه کی را میبرند. یعنی که خیلی دیگه آدمای با عقلت فهمیده، ولی هیچ وقت یک نفر کسی که جنایت کرد باید همون جزا ببینه، نه اینکه پدر مادر یا برادر او. خوب بیننده عزیز گرامی، از نگاه قرآن و سنت و از نگاه فقه مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فهمیدیم که جوابگری شخصی باید باشه، نه اینکه پدر مادر برادر. پس پدر برای گناه فرزند و فرزند برای گناه پدر جوابگر نیست و جوابگر شده نمیتوند. هیچ آیات قرآنی و هیچ حدیث رسول اکرم و از حدیث صحیح در این قضیه وجود ندارد که جزای خانواده برای عمل یک شخص یعنی که اجازت دهد. برعکس قرآن چندین بار تاکید میکند که هیچ کس بار گناه دیگری را نمیبردارد. برای همین فشار به خانواده به خاطر فعالیت سیاسی یا اندیشه مثلا اجتماعی و انتقادی یک نفر، اگر آنها خودشون هیچ عمل جنایتی که در تاجیکستان هستند در هر کشور انجام نداده باشند یا شرکت نکرده باشند، پس حقوق جزا دادن اونها از نگاه شریعت اسلام وجود ندارد که یعنی عدالت الهی زیر پا میگردد و مخالفت با فقه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه است. پس برادر و خواهر عزیز و گرامیم، فشار به خانواده نشانه قدرت نیست. هر یک قدم شما باید اینا به خوبی بدانید. این نشانه اعتماد به خودش و باوری کردن به خود همون رژیم هم نیست. این نشانه ناتوانی و ضعیفی است. تاریخ این اثبات کرده است که رژیم ها می توانند آدمان را زندانی کنند، بکشند، اما فکر را زندانی کردن نمیتونند. میتونند پدر را تهدید کنند، مادر را تهدید کنند، برادر را تهدید کنند، اما حقیقت را تهدید کردن نمیتونند. میتوانند فرزند را بترسانند، اما آزادی ها را از بین بردن نمیتوانند. و هر قدر که فشار بیشتر می شود، همان قدر سوال ها و یعنی پرسش ها و کنجکاوی های مردم بیشتر می شوند. همان قدر که ناراضگی زیاد می شود، همان قدر مردم می فهمند که مسئله دیگر بحث حق و باطل نیست، بلکه بحث حمایت و نگه داشتن قدرت است. و بیننده عزیز گرامی، تاریخ بارها نشان داده است برای ما و شما که قدرتی که با ترس، تهدابریزی و فوندامنت و اساسش ریخته شدگی باشد، روزی حتما فرو می ریزد. اما حقیقت، عدالت و خاطره قربانیان همیشه باقی میمانند و مردم همیشه بر روح و روان آنها دعا میکنند و آنها از جمله افرادی که با ظلم کشته شدند و در نزد الله به خاطر طلب کردن آن خون بهاشون حق طلب میکنند و اون ظالمان و اون قاتلان و اونانی که با فرمان رحمان این کار انجام دادن، ان شاء الله که در نزد محکمه عادلانه الله جواب میگه. پس ما و شما در این قضیه باید آگاه باشیم و بدانیم که این مسئله را نباید به شکل فکر کنیم و به شکلی که ما و شما در این قضیه به گونه باشیم که گویا ظلمی که بالای پدر و مادر و خانواده ما انجام داده است از رحمانوف و این گویا به شکل برای دولت است و این قانون است. نه والله نه قانون است و نه یگان قانون حقوق ندارد که برای جنایت یک نفر اگر یک ماده از ماده هایی که در سرقانون کشور یا قانون جزا در کشور هست اگر برای ما مثال بیارند که در قانون آورده شده است که اگر فرزند گناه کند پس پدر به جای او جوابگر می شود. بله یک قانونی به نام پدر و مادر هست که یعنی که فرزند باید که نصیحت، ولی فرزند وقتی 18 ساله شد دیگر اون به بلاغت رسید و برای عمل انجام دادگیش خودش جواب میگه، نه اینکه پدر یا مادر. بله پدر و مادر دعوت میکنه، بله عمکی یا کلان خانواده دعوت میکنه که باشم بیا، نه کمی کارا بیا، ولی اینکه او گپ قبول نکردن نآمد این دلالت بر اون نمیکند که اونا که دعوتش کرد نآمد خلاص دیگه باید که تو برای عمکیش یا که هم تقاییش یا که نزدیکش. منم خالم برده گپ زد، نگو، تقای ما برده حقارت کرد گپ زد، پس من بس کردم یا من بس میکنم. آیا شما فکر داره که اوچه ما برده شنونده گفته که می اوچه تا میکشم گفتیم کشی شهید میشود، بس کردم بس نکردم. برای چی؟ به خاطر اینکه هیچ چیزی کاری شما پیش رای کاری من نمیگیرد.
هر کاری که میکنید الله سبحانه و تعالی برای ما باز هم درها و کارهای دیگری بهتری را مفتوح میکند و میکشاید که یعنی واقعا هم برای ما بهتر است که به این شکل با کارمون انجام بدیم. چرا؟ چون که یعنی که به یک شکل رفتن امکانی عادت کردن است. وقتی که انسان در حالتهای سخت گرفتار می شود پس عملکرد اون به شکل‌های گوناگون می شود و عشوایی می شود. در حالت کارهای عملهای عشوایی پیروزی یعنی که گاه از چیزهای نظامی هم بیشتر میتواند که یعنی که منظور از نظامی پرینسیپ های عمل کننده با یک شکل و با یک یعنی دیسیپلین معینی که انجام میشد پیروزی بیشتر میتواند تیزتر میتواند باشد. چرا؟ چون که پراویل نیست اینجا. در نظام سابق ما پراویل وجود داشت، انا این کار باشد انا این کار باشد. وقتی که بای بیس پراویل میشود و بی پراویل نگاه میکنه که پشت کلاد یا تخوردی همون خاطر الله سبحانه و تعالی همه وقت بعضی کارهای را انجام میدهد برای ما که اصلا ان تکرهوا شیئا فهو خیر لکم. بعضی از کارهای را بعد میبینید که اون بهتر است برای شما. اصلا ان تحبوا شیئا فهو شر لکم. بعضی چیزا را دوست می‌داره که اون بد است برای شما. والله یعلم و انتم لا تعلمون. الله میداند و خود شما نمیدانید. ولی بیننده عزیز گرامی فراموش نکنید که اگر فشار رژیم بالای پدر و مادر و نزدیکان ما و شما در تاجیکستان شما را از مبارزه دست بکشید، این یعنی که رحمانوفه به قوت میکنه تو این کمی کار را انجام بدید. ولی وقتی که اوچت پیش اوچت رفتن بدون انشاءالله که با ظلم اونها مادری تو که در جگاه میمرد اگر با ظلم مقامات از دنیا بگذرن پس یک درجات خیلی والای برای اون نصیب است که مادر تو یا مادر من یا مادر هر کدام ما و شما اگر با مرگ عادی از دنیا بگذرد اون درجه را صاحب نمی شود. پس وقتی که همون امنیتی پیش پدر یا مادر تو می رود و میگد که تو بگرد بیا تو نرفتی و در همون حالت یعنی که مادر به زیر فشار یعنی که مقامات امنیتی رحمان و از دنیا گذشت پس اون درجه با خودش برد و تو یعنی که رفتی می قپا زندانت میکنن میشکنند یگان فایده نداری اوچت سیر اونا بعد رفتنی تمیم بره. درست پس ای دو کس مردن در یک کس نیم کلامر یک کس مردگی بهتر از مون که همون یک کس با درجه از دنیا بروه و تو آماده باش به خاطر زدن به خاطر کار یعنی که برای قصد گرفتن جنایتی که بر علیه مادرت و پدرت انجام دادن انجام بدی. پس وقتی که مقامات خانه تان رفتن و گفتن که تو بیا تو رفتی می قپا زندانت میکنه عقلت قطعی فکر که تمام تو رفتی مقامات رحمان رو قبلا زندان کانترا. درست اوچت سر اونا با امو مصیبتی که بالا تو میآید یک کسل میشوه اگر گفتی گپا چی با یک حالت وزمی گرفتار میشوه. درسته ولی حالا تو زنده ای ولی حالا تو امکان انجام دادن کاری ایت وجود دارد پس اون عمل کرده که رحمان و بالای پدر و مادر ما تو انجام میتید پس تو وجود داری به خاطر قصد گرفتن زنده ای. یعنی که الله سبحانه و تعالی میگه در قصاص برای شما حیات است ای اولی الباب ولکم فی القصاص حیاتون یا اولی الالباب. یعنی ما یگانه کاری که من از شما میخواهم یعنی نامی همون نفره که خانه‌تون رفته است زبانش نام فامیلیش عکس شبتون گرفته که برای من الحمدلله 102 تا انمون آدمایی که پیش پدر و مادر رفتگین 102 تا عکس است. تقریبا 80% نام فامیلیش هست باقی موندهش کراچی نامش هست یا که فامیلیش هست نامش نیست. به همین شکل عکسش هست رتبهش هست فامیلیش هست نامش نیست رتبهش هست نامش هست فامیلیش نیست یا که فامیلیش هست نامش نیست. انا طری شکل 102 نفر در دست من وجود دارد و ان شاء الله من اینها را حتما کار میکنم که بدونن که یعنی که پس از سقوط رحمانوف وضعیت این ملیسا و این سلیدوات خاصتا بدبختترینش در قرغان تپان یعنی که بسیاری بعد ظلم کردن مردم از روسیه هم میبرن به قرغان تپه میبرن از همه جا به خاطر ماده 307 و همین جای مجازات قرغان تپه است. یعنی اینها همش چی هستند؟ اینها همش دلالت بر آن میکند که این قضیه و این وضعیت و این حالتی است که یک حالتی یعنی واقعا هم برای آینده ای یعنی یک خوبه که این ملت انتظار انا همون وضعیت روزگار است. انشاءالله که اینها جواب و به جوابگاری حتما کشیده میشوند. شما فکر نکنید که اینها به جوابگاری کشیده نمیشوند. اینها به جوابگاری
حتما کشیده می شوند. اینها امکان ندارد که یعنی که این جنایتایی که اینها انجام دادن بدون همین خیل یعنی با آسانی از بین بروند. کاری کردگی اینها هیچ وقت چنین نیست و این غیر قابل تصور است که اینها جواب نگن. اینا حتما جواب میگن. همه کارهایی که انجام، پولایی که گرفتن شما، خانه‌ای که فروخته داده به اینها را، ان الله خانه‌ها تمام چیزاشون فروخته میشوند. برعکس دوباره فقط شما حفظ کنید همون دکزات است و که همین چیزا شما برای همین دادید در دست خودتون محفوظ باشه، برای ما روان نکنید. ان الله که اونها حتما پیدا میشوند. روزش که اینایی که مبلغ گرفتگیان اینا حتما یعنی به جوابگری به کیفر اعمالشون ان الله که میرسن. یگانه چیزی که ما و تو باید در این قضیه فکری بیشتر انجام باید بدیم اون چی است؟ اون هم یعنی که وضعیت و حالت باید ما و تو به شکل یعنی ببینیم که اون شکل چی است. یعنی برتریت برای ما و تو یگان یعنی بهبودی وجود داشته باشد. پس کاری ما و تو چی است؟ پس وظیفه ما و تو چی است؟ وظیفه ما و تو فعلا نوشتن نام و نسب همون افرادی که هست و حتما ان الله میرسد همون ساعت و همون روز و همون وضعیت و همون حالتی که ما و تو در قضیه یعنی آن افرادی که جنایت‌های انجام دادن بر علیه خانواده ها پدر و مادرای ما کار انجام داده میتونیم که ان الله اینا همش جواب میگن. و حکومت آینده البته نباید که مجازات نزدیکان اون افرادی که مثلا بچه کدام جنایت انجام داد رفت پدرت را ظلم کرد، مثلا ما نمیگیم که پدر مادر اونها را اگون زیر فشار قرار میتین، ولی مردم این که کریو نگهشون میکنن تو پدری از ظالمی تو اوچه از ظالمی، ایرا دولت نمیتونه که مردم بگه که نه شما نمی بچه آدمی که 100 نفر آدم پولش از دست گرفته است این بچه همیه تو قطعی همی خوب معامله کن. مردم معامله خوب نمیکنن. ایش دولت نمیتونه که روبراه با اندازه و بگه خیلی که تمام درسته. نه، اون نفرت مردم بالای خانواده های اونها هست. ولی این که ما گفته سیم که گناه هیچ کس بر بالای گناه کردن هیچ کس بار کردن نمیشود. درست. پس آیا فرزندای رحمان و گناه های رحمان که انجام داده است بار کردن نمیشود؟ بیننده عزیز گرامی یک بار دقت بتید که آیا رستم بچه رحمانوف هست؟ بله. آیا وظیفه‌دار هست؟ بله. آیا دیوم نفر در تاجیکستان هست؟ بله. پس آیا برای جنایت انجام دادگی خودشان باید جواب بگه؟ بله. آیا آزاده رحمانوف و رئیس دستگاه پرزیدنت هست؟ بله. آیا باید برای جنایت انجام دادگی جواب بگه؟ بله. درسته. آیا بچهای یعنی که آزاده جنایت‌های در تاجیکستان انجام میتین که اون در مقامات حتما ثبت شدگی هستند باید اینا جواب بگن؟ باید جواب بگن. جواب میگن. اسماعیل دست بخیر ای تجاوز با دخترها از کارهای انجام دادگیش نبیره رحمانوف باید جواب بگه. معلوم است که این جواب میگه. آیا زهیر جیرت داماد رحمانوف شوی فیروزه جنایت انجام داده است باید انجام بده؟ بله. اگر جنایت‌های شخصی فیروزه خودش زنی زهیر اوچای یعنی که اسماعیل دست بخیر معلوم شود جنایت‌های وزمین باشه حتما جواب میگه. آیا پروینه جواب میگه؟ حتما جواب میگه. زن اشرف است؟ بله. اشرف داماد رحمانوف است؟ بله. آیا با دختر فروشی و با قاچاق دختر با این کارو عیبدار میشید در ترکیه و در امارات متحده؟ آیا این جواب بگه؟ باید جواب بگه. درسته. آیا شمسالله صاحب و داماد رحمانوف فراز چقدر شرکت یعنی که بزرگی که مردم به وضعیت‌های بی‌زیب گرفتار کرده است؟ المحتکر فی سوقنا کالملحد فی کتاب الله، پیامبر میگه محتکر در بازار ما به مانند مشرک کافر در کتاب الله است. المحتکر. و معلوم است که فراز یک شرکت احتکار و مونوپولیست است. ایرا من نگفته استم. پس رخشانه قطعی شمسالله باید جواب بگن. آیا سامان برای جنایت‌های انجام دادگی جواب بگه؟ باید جواب بگه. یعنی ما یگان انسان بیگناه مجازات نمیکنیم. آیا بچهای رمضان رحیمزاده قطعی خود رمضان رحیمزاده جواب میگه؟ آیا اس یتیم و فی مخوف قطعی بچهش وارث جواب میگه؟ قطعی امیده که مردم میبره گفتی گپا یک ساشون یک چیز میبنده و یک کارشون میکنه بچهای مردم دنیا را آیا جواب بگه؟ باید جواب. پس ما کدام آدم بیگناه گفته هستیم که او جواب میگه؟ آیا بزمک خوگمک سگمک یعنی که اینا جواب میگن؟ همه این بزغاله و خوگمک سگمک خرمک اینا حتما جواب میگن. امکان ندارد که ما گناه یک نفر دیگر را در بالای یک نفر دیگر برایم تحمیل کنیم و باز یعنی که بار کنیم که او انا به همین شکل باید انجام بده. نه هرگز چنین نیست. والله قسم هیچ وقت
ما ظلم به سر هیچ کسی نخواهیم کرد، ولی اینکه تا تشکیل شوی حکومت جدید چقدر افرادی که مردم قصد دارن به اونها و اونها به کیفر اعمالشون میرسن، اون دیگر در دست حکومت نیست. چرا؟ چون که حکومت بعد از تشکیل شدن نظامش در عملکردهای شهروندان جواب میگه. در وقتهای حرج و مرج و اون وقتها حکومت آینده هم دیگر اون وقتهایی که حرج و مرج است اونا باید از بین بردارد تا اینکه ما دیگر رحمان دیگر نشیم که در رو مردم جزاتی را سر کنیم. مرد اول که ظلم نکه، وقت ظلم که یعنی رحمانوف گریخت پس تو بودون که یعنی که خیلی دیگه او شب فهم، یعنی که دیگه آماده باش تا که مردم چی کارت میکنن بکنن. یعنی این مسئله اون افرادی که با رمضان رحیمزاده ارتباط دارن، با وزارت کارهای داخله، با یتیموف، با یعنی که دامادای رحمانوف، با نزدیکای رحمانوف، با دخترای رحمانوف، با یعنی که همین ها اینا حتما باید جواب بگن. خاصتا یعنی که ملسایی که هسته به خدا قسم این قدری که مردم برای شما نفرت دارن. رمضان رحیمزاده خوب دقت که امروز به جای رسیده است. امروز پگم میبری پدنالا جانت گوز وره میبرید به ایمان میبری میره دنیا و این قدر ظلمه که خوب که شروخی بچه سوزی بدست که معلم اخی خودش سوزی بدست بچه فتاحنه که توخی چی این قدر ظلمه که برای مردم کرده است. خداوند زدت بچت کسل سپید سیفلیس این قدر بدبختی ها گرفتار شد، این قدر خداوند به مصیبت ها گرفتار که رمضان رحیمزاده همه امی آه و وای ناله انا همین مردمی مظلومه که به بازوری میگیرن میبرن برای یعنی که چینم دارد برای همون ازاح از مردم پول میگیری تا اینکه وضعیتشون گویا که به هزارها خیل مشکلات بالای اونها یعنی که بار کنی. انا به همین خاطر از رمضان رحیمزاده گفته استم که همین مسئله ازاح والله قسم تهمت نکرده استم، بالله تهمت ندارم. انا همین ازاحی که رحمان برآوردگی ملیسای رمضان رحیمزاده مردم از ظلم دارن و از مردم با هر شکل پول کنده استن. با خدا قسم بگناه قاری بشر ایرسی فیراد کن رفت گفتنش خیلی میدونیم تیچ نداری پروسه ما باید ایت پول بکنیم بگیریم. اکم ارگون گناه ندارم. فهمیدم من $50,000 بسپور، $50,000 سپورید 7 ماشین در آسیای با گفتی که گفتی اسنش که بخیر بیا اکجان رفتم خونم و فروختم دادم تو رئیس دیگهش دیگه بخیر بیا این مرگ شما و ریبا هم قاری و ملا و اولیا قطعی ما گپ زدن تلختون میکفام گفته باشه که رحمان فی علم غیب میدونه اس یتیم فی علم غیب میدونه نه که میره پلمته میگرده میوی چی در آلمان بودگیش چی در اروپا بودگیش کو یاش کو به حد اندازه زیاده که پول روان میکنن تا اینکه یگان کارتو نکنن. هی پول که روی میکنه همین وضعیتون یکی دلم با همون مردم بیگناه مهاجره که بیگناه میخزن میرون بیای مشما را ازاح میکنیم بیای مشما را میبخشنتون ولی بالاخره چی گپ میشود؟ بالاخره میبرن زندان، بالاخره میبرن تهمت، بالاخره میبرن 5 سال 6 سال 7 سال زندان برای یک کامنتار یا نوشتن در یک نفر در شام در جای سال 2014 13 گفته که از منطقه از یک کوچه مرده است یعنی که کشتنش در جنگ نوشتن که کاش که ما همراه تو میبودیم یعنی که ما هم رنگ تو داغ برای دنیا میگذاشتیم. او دو نفر دیگه در همون صورت قطعا آدمی که همین کامنتار نوشتگی برای این کامنتار نوشتگی این آدم در زیر همون صورت که این آدمو در اواتار کش سه جوان دیگه او کارم سال 2013 شده سال 2025 قبلا این بچه‌ها را 5 6 سال زندان میکنن. اوی بگیجا دیگه عقل توری میگیره. ایده یا آدم هم گپ نوشته است که خیلی که مرد است همین آدم اوز الله لعنت کنه همین رستم گنگک بمبره همین سامان بمبره الله لعنت کنه همین رو که مردم تعزیه بنویسن. حکومت آینده برای تعزیه نوشتن در زیر مرگ رستم یا در زیر بچه آزاده که خداوند بچه‌اش همین تایتش سر میشد ش ابدیت ش بگه همین طریشون کنه که در همین موتم همین فرزنداشون بشینن قطعی عزیز ما این مردم با یه وضعیت بی‌زیب آوردن گرفتار کردن که دیگه این مردم نمیدونن با کدام شکل دیگه زندگیشون پیش برن. فقط ماده 307 تهمت کرده پرابلم کرده استن برای مردم. برای چی اخی با کدام گناه بی ای زند با کدام گناه مردم به همین وضعیت آورده گرفتار کرده سی و این مردم هم خواهش میکنم دیگه اوچت پیش اوچت رفت بگو اوچا جان توکل به خدا اگر چیکارت میکنن بکنه که تو فکری رفتن نکه و رفتن باید ما مردک وره بریم. وقتی میپرسه که ما هیچی نداریم شما کینو تماشا کنید من دیگه اگون بیشتر تو نمیگم. آیا احمد شاه مسعود یگان کس یعنی که یگان چیزش پستولیت میکرد هیچ کس پستولیتش نمیکرد یگان چیز هیچ کس یعنی که نمیدادش همون سلاح ها را ارز گرفته بود. فهمیدی؟
هم افرادی که کار انجام میتین او یگان چیز ندارن، همو چیز همو ورقت میگیری دشمنت میگیری انجام میتی کرتا ورقی ما تو معلومه رحمان فای. پس هیچ وقت شما دیگه نپرسه که ما باید که یگان ایتری داشت یگان چیز برای ما و شما در کار نیست. همه کاری که میخواه این ملت انجام بده برای آزادیش از خودش میگیره. همین قدر فرانسوی را از سوریه خارج کردن، سلاحشو حیدثشو گرفتن زدن. همین قروسی را که مردم افغانستان خارجشون کردن، سلاحشو حیدث خودشون گرفتن با سلاح خودشون انجام دادن. همین قدر فرانسوی که الجزایر خارجشون کردن با همون سلاح خودی فرانسوی از داخل خستن مردم. شیخ یعنی که ابو عمامه انجام داد، یا اینکه عمر مختار در لیبیا، یا اینکه دیگه شما عقلتون در جاتون بیاره که فکر دارن که ما باید یک کار انجام بدیم که از یعنی که بیرون ما کارمون همش در داخل وطن خودمون. دشمن ما تو رحمان فای، دشمن ما تو بیرون نیست. ما یگان دشمن خارجی نداریم. دشمن این ملت رحمان و آیله و سیمی که مخوف رحمان و فازیگا یگان نفر دیگر نیست. پس شما هیچ وقت در صدد کار انجام دادن از بیرون نباشه. اون مردی که میخواد کار انجام بده همه چیز در داخل وجود دارد. همون چیزایی که بر علیه پدر و مادرت انجام داده هستند با ماده 307 ماده 307 باید یعنی که چی کردن در کره در الو در گرمش میکنه در کونی هم بلسو زدنش در کره پیچت که بفهمه که ماده 307 که ای مردم اینقدر پول گرفتن و مردم اینقدر غارت دارن باید اونا احساسی همین درد بکنن لعنتی ها. و همون خاطر این ملت و این مردم باید خوب با دقت بداند و خوب با دقت بفهمد که عملکردهای جنایی که این مقامات انجام داده هستند به خاطر فشار آوردن بالای پدر و مادر مخالفا برای افرادی که رحمان و بدخم زدن مردم عیالا گرفتن بردن برای بازداشت کردن و برای قبنن. او یک گفت که اول رحمان و بدخم میزنن، اولی زنش یگان کار میکنه، اولی زنی بچه‌ش میلاد یگان کار میکنه، اولی دختراش یگان کار میکنه. شما به طریق خلاص نمیشه. شما به طریق خلاص نمیشوید. پس مردم باید که روحیه همون مبارز بودنش داشته باشد. شما به این طریق گریختن و به این طریق پراکندگی قطعی امکان ندارد که ما و شما دیگر پیروز شیم. پس پیروزی را میخواهید متحد بودن و در مسئله مبارز بودن باید که شما دیگر یعنی که خفاگردی نداشته باشید. من به خدا قسم میگم که اوزی میتونستم برم پشت کار خودم زندگی کرده رفتم بگیرم. بهترین کار را گفتی که همین یک هفته اخیر امکانی برنامه داشتم ولی استراحت بدم. به خدای استراحتشم عجب چیزی خوبه بوده است. چون که هم مقاله آماده کردگی 10-12 تا مقاله آماده است. همین مقاله را میمونم دیگه در فکر کار خودم استراحت تماشا میکنم. اگه چیزی در کاری من میبینم صحبت میکنم، در وقتش خواب میرم میخیزم، یعنی که صبحانه میخورم. یک جایی بوده سی آدم وقتی که یگان کار نمیکرده است راحت میکست. یکی ما انمی آزادی همین ملت میگیم، انمی مردم میگیم مبارزه برده هستیم. برای ما دیدی که یعنی که وقتی که یوتیوب پول داشت مردم همه کار میکردن، وقتی که یوتیوب پول نداشت ما با پول مصرف میکنیم هم وقت هم کار کنیم. این اوضاع هیچی نیست، بازم مبارزه ما برده هستیم. پس باید بفهمیم که محمد اقبال هدفش نه پول بوده است. محمد اقبال نه هدفش نه شهرت بوده است. محمد اقبال هدفش چی بوده است؟ به خاطر نجات ملت و وطن و مردمش از چنگال یک دیکتاتور، از چنگال یک ظالم چون رحمان خود است. پس تو باید در پیش خودت سوال بودی، باید جواب تا خودت بگیری که من همین مردک از اول دیدمش، در مابین دیدمش، در پیک دیدمش، باز در فرامدن دیدمش، باز در از بین رفتن اصلاح دیدمش، باز حوزی دیدمش. یعنی که همون یک آدم با چند شکل با چند وید در چند حالت دیدیش. پس تو باید خلاصه تا دیگه برای شخصیت ما و برای مبارز بودن ما و برای صادق بودن ما در راهی که یعنی که در این راه کفنمون در بدنمون شدگی برآمدگی باید دیگه هر یک کدام احساس داشته باشید که ما در کدام وضعیت در کدام حالت قرار داریم. تنها و تنها این میفهمن افرادی که اونها الله سبحانه و تعالی برای اونها را فقط یعنی که یک فهم و درک انسانی داده است میتونن بفهمن. ولی افرادی که اونها مغزشویش دیگه عقل ندارن، نمیدونن که هر گپی که رحمان و مقاماتش میگه اون را گوش کیسن، اونا امکان فهمیدن این مسئله نداره. باید این ملت، باید این مردم به خاطر آزادی مادر و پدر زن و فرزند نزدیکاش استوار باشد به مانند بنیان مرصوص. باید این ملت به خاطر نجات نزدیکاش باید کار انجام بتید.
نه اینکه به خاطر نجات مادر تو میخیزی میره تو اینکه تراب قپا رحمانوف زندانی کنه این نجاتی تو مادرت است. نه، بلکه این قتل مادرت با دستان خودت است، این قتل پدرت با دستان خودت است. نجات پدر و مادر و برادر و نزدیکانت با برگشتن پیش رحمانوف و ملیسای رحمانوف تا اینکه تو برن زندانت کنند، تو پدر و مادر و برادر تو آزاد نکرده، برعکس اونها را تو در یک غم باز گرفتار کرده که از اون غم انتظار برآمدن تو از زندان است. همین ها و اونها به خاطر دیدار رفتن تو چقدر مصیبت بالاشون می آید. پس هیچ وقت فکر نکن که با رفتن تو پدر و مادر تو نجات می یابند از دست رحمانوف. هیچ وقت این فکر نباید یگان نفره که از تاجیکستان زنگشون میزنن و میگن تو بخیر بیا و پدر مادر تا آزاد میکنیم میره و این فکر را هرگز نداشته باشه. در غیر این حالت ما و شما باور کنید بهای سنگین میتیم که هم مرگ پدر و مادرامون رو میبینیم و هم خودمون مجازات میشیم و هیچ کار در مقابل رحمانوف کردن نمیتونیم. مرد باید در مقابل رحمانوف استوار باشد. مرد باید در مقابل رحمانوف کار را انجام بدهد که از اون سبب نجات پدر و مادر و نزدیکان و از همسر و دختر و یعنی برادرش میگردد. در غیر این حالت تسلیم شدن ما و تو به رحمانوف این امکان ندارد که ما و تو را اون یعنی که نجات بیابیم. من اگر بدانم که رحمانوف مرده میگم تون خبره تمام این کار معینه، ولی رحمانوف از آغاز به قدرت رسیدن چخیلی که لوکاشنکو قطعی پوتین گفت ما برات رحمان در دستش پولمیات زد درآمد کراچی برادرشاه بازیدی اسلامیستا جنگ کرد، بازیدی دین جنگ کرده درآمد رحمانوف. تو یا فکر داری که یک آدمی که بازیدی دین جنگ کرده است آیا ترم آزادت میمونه که زندگانی کنی؟ نه، تا وقتی که بر علیه تر از بینت نبرد آزاد نیست رحمانوف و رحمانوف نفس تازه نمیکشه. انا به همون خاطر شما فکر نکنید که ملیسای رحمانوف میقپن پدر مادر من میرم اونا را نجات میتینم من خودم ترما میرم. نه، تو باید نجات پدر و مادر تا به شکل بده که تمام پدر و مادران در اطراف پدر و مادر تو آزاد باشند. و اینکه اگر تو که از محنت دیگران بیغمی نشاید که نامت نهند آدمی بنی آدمی، یعنی که چنونه که شیخ سعدی میگه اگر چخیلی که بنی آدمی بنی یعنی که شیخ سعدی در مسئله همون شرح حدیثی که هست المؤمن للمؤمن کالبنیان، یعنی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگه انسان وقتی که یک اعضای بدن شد، چنین که حدیث رسول اکرم است، اعضای یک بدن شد انگشت در گرفت تمام بدن چیکار میکنه؟ درد میکنه. درست یعنی که پس در فهمیده میشود که مادر یک برادر وقتی قپیدن زندان کردن تو که از محنت دیگران بیغمی تو گه خی او مایه خط از کرایه نشاید که نامت نهند آدمی. یعنی که تو اگر فکر داری که اون مادر اون قپیدن پدر اون قپیدن به من چی آخی، پس روزی پدر مادر ترا میرسد، روزی خواهر نزدیکای تو میرسد، ترا الله با دیگه امتحان مشغول یعنی که گرفتارت میکنه که اون امتحان دیگر امتحانی وزمینتر است. پس ما و تو باید برای انجام عمل هامون کار را انجام بدیم. استوار بودن، مستقیم بودن و نترسیدن، هراس نداشتن. فقط رحمانوف و ملیسای رمضان رحیم زاده فقط برای پول فریاد میکنن. ایزاح مینویسی از روسیه باید بنویس روی که تا که ما عفو کنیم. اینا همشون دروغ هستند، اینا همشون یک تزویر و یک شیطنت و یک فریب هستند. و همون خاطر دیگر بس کنید. یعنی بازم فریب خوردن و بازم مسلمانی زکی از یک سوراخی دو بار مر نمیگذشت. یعنی که مسلمانی زکی را رسول اکرم میگه لا یلدغ الحیة من جحرة مرتين. یک مسلمانی یعنی زرنگ دانا را از یک سوراخی دو بار مر نمیگذشت. وقتی دو بار مر گزیدد پس یک مسلمانی بسیار احمقی، بسیار یک مسلمانی دیدی که یعنی یک برادر همتری دعوتش کردن برای پدر مادرش عفوش گفتن کراچی رب بیا میبخشیمت بردن 6 سال زندانش کردن. پس تو بازم ترا همون دعوت داره که بیا مترم میگیریم نجاتت میتیم و تو فکر داری که تو بس یعنی که مثلا به این کار قطعی کاری تو درسته یا یگان مشکل برای تو نمیشه. پس همون قپیدگی همون برادر برای تو باید درس باشه تا اینکه دیون بار این جنایت یعنی که انجام نتین. پس ما باید مستحکم و استوار باشیم تا اینکه مقامات رحمانوف
در عملکردهاشون جواب بگن. در غیر این حالت امکان ندارد که ما و شما یعنی که در این قضیه یعنی جواب بگیم. ما و تو حتما یعنی که آن مسئله و آن قضیه‌ای که شده میگذرد باید ملت و مردم در این قضیه باید واقعا هم دقت جدی در وضعیت و حالت بتیم. امیدوارم که انشاءالله بیننده عزیز و گرامی همه آن چیزی که ما و شما میبینیم، همه آن چیزی که ما و شما در این قضیه یعنی که دقت جدی میتیم، باید اون وضعیت و حالت ما و شما را یعنی که به خوبی باید درک کنن. باید ما و شما باید بدونیم که چی کار میکنیم. در غیر این حالت ما و تو امکانی یعنی که پیروز شدنمون خیلی کم است. امکان پیروز شدن ما واقعا هم خیلی کم است. پس مستقیم و استوار بودن در این قضیه واقعا هم مهم هست. باید ما و تو در این قضیه دقت جدی بتیم تا اینکه بتونیم کاری را که انجام میتیم در آینده انشاءالله که موفق باشیم. خوب بیننده عزیز و گرامی، برنامه آغازین برنامه ما که خوب الحمدلله 1 ساعت بیشتر صحبت داشتیم. آغاز برنامه من همین بود و امیدواریم برادران و خواهرانی که نامه های زیاد نوشتگی هستند، یعنی که انشاءالله نامه های نوشتگی کارمون انجام داده ایستادیم. انشاءالله این قضیه های عادی نیست. این قضیه های نیست که ما یعنی که دقت نتیم. الحمدلله تمام کارهامون یعنی که انجام داده ایستادیم. تمام عمل هامون یعنی که در وضعیت های آینده که باید انجام بدیم الحمدلله انجام داده ایستادیم. خوب بله برادرایی که چند معلومات گفته بودم روان کردن. الله از شما راضی باشه. یعنی که وضعیت و حالت باید به هر شکلی که امکان دارد انشاءالله که ما و شما باید انجام بدیم بهترین. خوب بیننده عزیز و گرامی، چنانه که دیده ایستادید ما در یعنی که برنامه ما فعلا بله در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. با اصلاح لایف وقتی که در اصلاح لایف هستید تمامی اصلی یعنی که یوتیوبی فعلا کانال ما اصلاح لایف هست و اصلاح انگلیش کانال دچرنی دومی دیگری ما که در اون هم برنامه ها می روند و در اصلاح لایف هم لایکاتون رو بمونید. پس شدن به شبکه یعنی که اصلاح لایف هم یعنی که باید ما و شما کارهامونا به شکل انجام بدیم تا اینکه هیچ نفره که ما و شما را در قضیه های یعنی که فکر میکنه که ما دیگه کارمون انجام دادیم، نه، ما انشاءالله که تا وقتی که زنده هستیم در مقابل رژیم خوناشام رحمانو به هر شکل و به هر حالتی که هست انشاءالله که کارمون انجام میتیم و ادامه میتیم در راهی که رفته ایستادیم. پس بیننده عزیز و گرامی دیگر در قضیه های وضعیت هایی که یعنی که ادامه دهنده کارهای ما و شماست، پس کوشش کنید کارمون بیشتر و خوبتر انشاءالله که انجام بدیم. برادرانی که تا امروز کارهای یگان تغییرات در قضیه وجود ندارد، همون یعنی که 25 نفر در گروهی 100 نفره هست و 18 نفر در گروهی 150 نفره، یعنی که در گروه 50,000 و 25 نفر، در گروه 150 نفره یعنی 25,000 روبله 18 نفر. فعلا یگان تغییرات در این وجود ندارد. خب امیدوارم انشاءالله باید کارهایی که ما و شما انجام میتیم انشاءالله مهمیتی وضعیت و حالتمون انشاءالله که در آینده هم خدا خواهد که نشان میتید. خوب بیننده عزیز گرامی، تا اینجا رسیدیم به پایان قسمتی اولین برنامه‌مون و امیدواریم که انشاءالله برادرانی که میتونن، برنامه‌مون زیاد طولانی نیست، یعنی که ممکن تا 2 ساعت و چند دقیقه دوام کند. برادرانی که در همین قضیه صحبت نمودیم اگر خواسته باشن صحبت کنن مرحمت
انشاءالله که گوش میکنیم تا اینکه صحبت مونه دوام بدیم. الحمدلله 1018 نفر در یوتیوب تماشا دارن، 729 نفر در یک شبکه یوتیوبی، 600 و چند نفر در شبکه یوتیوبی دیگرمون یعنی که تماشا کرده ایسن. الحمدلله دیگر 677 نفر در اصلاحی انگلیش تماشا دارن، یعنی که همون خیلی که پیش بود تقریبا به همون شکل برنامه منبر مهاجر ادامه دارد. الحمدلله اینم فضل و کرم الله هست. پس انشاءالله که بله خوب دیگه که بچه ها در این برنامه ها نمیدونم اپروسو را دیگه تماما نمونده ایسن، اگر اپروسو هم بده اپروسو را نموندن دیگه. انشاءالله امیدواریم که دیگر در برنامه های آینده اپروسو را میمونن و بله اپروس هم موندگی هم که در یعنی که اپروس موندگی هستن، نوشتن که اپروسو را نموندن. بله به اپروس هم موندگی هستن بچه ها. بعضی برادران نوشتن که اپروسو را موندگی نیستن. نه اپروسو را موندگی نیست، اپروس هم موندگی هستن. الحمدلله هیچ مشکلی در اپروس وجود نداره. خیلی خوب. بله در یعنی که خوب برادران گرامی، میتونید که اگر در آمدن از روسیه واقعا مشکل باشد توسط واتساپ یعنی زنگ بزنید خواهد صحبت کنید، چون من صحبتی میکردگیم تمام شد. اگر صحبت های از شما باشد انشاءالله که ما خواهد گوش میکنیم و میبینیم که چی یعنی که گفتنی هستن. خیلی خوب. خب بله، اگر زنگ های تلفنی، چون ما کارمونه انجام دادیم، یعنی صحبتی که من داشتم صحبت 1 ساعت و 10 دقیقه ساعت 15 دقیقه من صحبت انجام دادم و اگر یعنی که کسی از برادران و خواهران در این قضیه اگر گپ زدنی باشن انشالله که این تماشا میکنیم ببینیم، دقت میتیم انشالله در صحبت های برادران. خب با همین بعد برنامه‌مون انشالله با پایان میبریم. خیلی خوب. بهترین خوب بیننده عزیز و گرامی، وضعیت و حالت هر یک آدمی ما و شما را خودمون بیشتر میدونیم از اینکه یک نفر دیگر وضعیت ما و شما را یعنی که بدوند. پس راهی که باید ما و شما انجام بدیم اون راه استقامت و استوار بودن در عملکردهامون هست. اگر ما استوار در عملکردهامون باشیم ان شاء الله که خداوند ما و شما را حتما پیروز میکند. ولی اگر نااستواری و ناهنجاری را در ما ببیند پس ما معلوم است که وضعیت ما یعنی که نه آنچنانی که فکر داریم همونچنان میشه. سلام علیکم و رحمت الله. بله برادر محمد طوایف. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خوب استاد برادر محمد. سلامت باشه.
این مقاله بله. شما درباره سگای رحمان یعنی مردم عذاب میدن. این مخالفو را روزا پدر و مادرشون میروند میبینن، ظلم میکنن. مثلا میروند افرادی که صبح مثلا تو را خونتون رفتن، اجباری آقی پدر کردن، اجباری آقی مادر میکنن، میبرند ظلم میکنن که پدر بچه تا دعوت که بیاید. یعنی همین کارا را ده همینا، یعنی که باید ما در همین قضیه صحبت کردیم که مثلا فشار دروغ رحمان و بالای مردم گویا به شکل میخواهند که مثلا مردم اگویا نشان بودن که نمی کاری ما نه به همین شکل است. بله برادر محمد تقوی در این قضیه فهمو این همون آدمایی که زنگ میزنن و باز میترسونن که بیاین، یعنی ما شما عفو میکنیم و پول تیتون آزاد میشیتون، اینا هم به دخل دارد. من میخواهم که در این باره برای مردم شریف تاجیک، برای همون الخصوص برادرانی که زنگ میزنن و این ظالما و این مادر به خطاها تلفن میکنند و میگن که یعنی با وطن برگرد، ما تو را عفو میکنیم، آنقدر پول میگیرن. برادرها در تماس هستن که من اونجا رفتن و گشته باز آمدن، حتی آماده هستن میگن زنای خودشان برارن به خاطر پول دیان. باور میکنه در کوی محمد اقبال همون سگایی که جیغ میزنن. نصیحتی من به همون برادرانی که فریاد میکنن، یعنی پیش مادرتون میرن، پیش اپتون میرن، پیش زنتون میرن، نصیحتی محمد تقوی همین. مادرت زنگ زد که فلانی آمده است، میگویی که تلفن در دست هم پدرنلته. تلفن که گرفت سگ رحمانوف، میگویی که تلفن پیش مادرت بعد در دست زنت، میگویی زنت به داد تلفن، میگویی که تلفن بعد در دست زنت. برای چی گوید؟ میگویی که تو مرده که تو با من در تماس برو، پیش زنی من به فلانی که میخوری تو. آنها هم شهروندای تاجیکستان آزاد زندگی باید کنند. آنها نه گناه کردن، نه اون کس دشنام کردن، نه اون کس به ضدیت کردن. من بر ضد رحمان هستم، تو با من صحبت کن. رقم من زنگ زده گیر، بسر خونی من نرو. اونجا به اون کس فلان باشه تو با تیار نکردی که خوردن روی. با زنی من میخوای که گپ تلفن برای گپ زنی من صحبت کنم در نزدش. منم میخوام با زنی تو صحبت کنم، تلفن برای در دست زنت گه. نترسید این حرامی هایش که هستند، اینا یگان کس نیستند. اگر باور کن سلب شدی کلت خم کردی، اینا طوری سرت میشنن. از اینها ترسیدن کو باور کنه سرخمی و بیناموسی بشرفی است. اینها بر نترسید هم وطنان عزیز. اینها از دستشان هیچ چیز نمیبیاید. اینها اگر مرد باشن، تو رو دیدن در اینترنت مثالی گفت تگ همون اول را نویسم من فلانی ملیسه میخوام با تو گپ زنم. پیش زنی تو با چی گوه میخوردین؟ پیش مادری تو با چی گوه میخورد؟ فرزندی ضعیف اونجا با مردک چیکار میکند؟ مردک نامحرم در نزد مادری تو، در نزد خواهری تو. از همتون خواهش میکنم برادران نترسیتون، یگان تنگه اینها با نتین. اگر شما نه بگذار با زوری هم برن، خود در روسیه باشه خود در دیگر دولت، شما هرگز سرخم نکنه اینو با شما را پولتون میگیرن. من حاضر که گوش کردیم باز میگن که فلانی ایواز شده است، وای با چقدر سوم در کورای. این یک تحقیر برای جوانمردی شما. جوانمرد نباید از یک ظالمی ترسوی حرامخور ترسد. از همتون خواهش میکنم برادرها، پیش همسرتون رفت گوین تلفن در دستش ده، پیش خواهرتون رفت، پیش اپتون رفت، اونها همه شوهر گفته که صاحب زندگی هم. تو چی میخوری؟ تو چی گوه میخوری در نزد اپای خواهرای ما گو؟ تو نترس سبحان الله. آیا حق و حقوق ندارن که رفته یک خوجگی دیگر را کش و کش کنن؟ آنها حق ندارن که تلفن تو رو گیرن کابن و تلفن تو رو گیرن نظارت کنن. تا تو جنایت نکنی، تا تو سود نشوی، حق ندارد میلیسه که تلفن تو را پرورکه کند و تلفن تو را کاوچاف کنند. تا جنایت سنگین نکنی، یگان کس حق ندارد تلفن تو را کابد. اونجا صورت تو با زنت است، مثال با فرزندانت است. و چی حق و حقوق دارد که در تلفن تو دست میکند و هم میکند و عکسای توی تماشا میکند، مثال از صحبتی توی کتی زنت گوش میکند. و کی اون حرام زاده؟ نترسیدون برادرها، اینها هیچ کسان. همین ترس ما بود که ما چوما شدیم، یا خیلی ما بخشش ما ترسو شدیم، ما کوچه با کوچه شدیم.
تو حرامزاده کسی که به نزد پدر و مادر من میری، به نزد همسر من میری، به نزد دخترای من میری، تو کسی نترسید اینو با من جنایت کردم با من در تماس برو کو جنایت من اثبات کن، من چیکار کردم، من زنت فلان کردم یا خواهرت فلان کردم، تنها من بر ضد رحمان برآمدم که سرزمین ما رو سودا دارد، مادر خواهر ما رو رفته با فرمان همون پرخوک شما عذاب داده ایستادین. شما کیه؟ سگای بشر اصلا برای شما درس نیست؟ میلیارد دلار داشت، چقدر نفت داشت، سبحان الله، کنی بشر اسد رحمانوف چیکار در طول 35 سال این پرخوک 100,000 نفر تاجیک اگر جای کار تامین کرده باشه توف درد با یک موچخری کنچیک برآمده میگه 46,000 جای کاری ما تامین کردیم، کو ادرسش 10 نفر من به زنگ میزنن اگه میگم ما به یاردم کن، خیال میکنم محمد تقویف یگون صف دارد و همه به سبحان الله کمک میکند، خودش در خطر است اخراج میکنن به علمونجا میگردین سبحان الله. همون بیوی حرام میگه 46,000 جای کاری، ادرساش کجا با مردم من فسانم رو اونجا کار کنن، در چشم مردم آشکار اینا خاک زده ایستادن، دروغ گفتن. 46,000 جای کاری میبوده که یک تاجیک در روسیه نمیستاد. فهمیده تا که خاموش میسته مردم سبحان الله. 35 سال بازو پرخوک حکمرانی دارد، از وظیفه نمی رود. شما گاز ندارین، شما برق ندارین، برای چی پشتیبانی میکنین؟ کیست حرامی؟ شما خیز مردم مخالفای برادرای دستگیری کنین، همین 4 سال 5 سال با والله هم گاز میبریم هم برق هم میبریم، تمام چیز میبریم. یا خیلی فکر میکنم پول از کجا باشد؟ پول در دست پرخوک رحمان و با اولادی دوز و خورتگرش، کنی طلای توی فروختاست، کنی نقری توی فروختاست، آنقدر انگشتای توی فروختاست، انا همین پولا در دست یعنی پرخوک میکشه میگیریم. 4-5 نفر این اولاد ما زلاب گیریم، تمام پولا برمیگردونن. رنگ دختری اسلام کریموف پولا برگردوندن که اینا ما آزاد نمیکنیم، اینا یا حکمی میانه میگیرن بعد میبرن، بعد لذتی آزادی رو میچشن. کی چه حقوق داشته است که پیش همسر من میرد، پیش مادر من میرد، مادر ما رفتن زوری کردن که بچه تا آخ کن، گوتا مادرم راضی نشدن، الله رحمت و مغفرت کنه، گوتا من بچه آخ میکرگی ندارم، فرزند ما اون کسی نکشته است، پلیس کرده نگرده است، یا اون دختر تجاوز نکرده است، نعوذ بالله، چرا من بچه ما آخ کنم؟ پس جوان مردای تاجیک هر حرامزاده که غم نیتی و میرم به سر خونتان، تلفن میگه در دستش دیگشته، تلفن میتید میگه که پیش زن نداره، من میخوام با زن تو صحبت کنم. بگه چرا؟ جواب ده که فلانی کی رو میخوری در نزد زن و مادر و خواهر من. نترس، اینا لایق دشنام و حقارت هستند. این حرامی ها امروز پیشروی هاشون چی؟ ما نرکمان های کپیدیم. نرکمان کی کرد؟ رستم گونگه که حرامی امروز رفت است با کدام و این فوتبال سنگ سه گذاشته است. پدر لعنتی آخی پدر دیدی گوشنه بکسیار چقدر پیروز می شود؟ نانی خوردن ندارد بکسیار، کجا پیروز می شود؟ یک شپلاق زند دراز می پرد همون سپرنیکش. تو حرامزاده اول مردم با جای کار تامین کن، اول مردم تو برق ده، گاز ده، بهترین زندگی کن، برو اونجا با تو سنگی باکس مون. الله لعنتت کنه تو حرامزادی پلیدی گونگی نرکماله. یک کارایی کردن باور کنید آدم سراش ویران میشه. مردم نانی خوردن ندارن، اینا چی گواه خورده گشته که با 385 تا وای میکشودن، همون در نزد همون جایی که همین حرامزاده میخوان باکس کشن مهمان خانه‌ای 385 گواه خانگی. ما با چی لازم؟ بکسیار دلش گوش نباشد، همون بکسیاری که صورت رحمان و دبند دلش گرده گشته است و با پیش گفته است شرم نمیکنه یک خر تجاوز کنه، سبحان الله دبند دلش موضوع با پیش گفته است و تعریف دارد. من باور کنید والله قسم شرم میکنه، زمین نمیکند که من زیر زمین دارم. این چی بدبختی هستین؟ کدام با پیش رحمانوف چه خدمت کرد برای ما در طول 35 سال؟ یگان سبحان الله خدمت نکرده است برای
این مردمی در بدر خاک بسر چه خدمت کرد رحمانوف؟ یگان خدمت نکرد، فقط برای اولادش کرد، فقط برای 400 مغول و مملکتی اطرافش کرد، فقط برای دوست بچه های گرد اطرافش کرد. برای این ملت هیچ کار نکرد. گازی که روسیه من کرد ارمنستان با ارمنستان علاقه میخواد از آذربایجان و ایران و دیگر دولت ها ترکمنستان گاز بیارد برای مردمش. یک ماه نگذشته است که روسیه چپ شده گشه 35 سال این چیکار کرد؟ این خر تجاوز کن خیال داشت قبچا کرد این حکمرانی و این مردم سرشته کردن. رفت 100,000 تاجیک برگردون آورد. همین از قهرمانش 4 میلیون تاجیک چی علف میخورد در روسیه. 100,000 آورد و 3 میلیون و 900,000 حرامزاده در بدر خاک بسر کرد. یک خدا لعنتتان کند به همین به پیشاتان و پیشرویش تنها فالبینای ساختگی خودش بازداشت میکند. انا اینو جادوگرا هستن، انا احتیاج شمید. والله این کاری دست همین غمنیت و همین پرخو کسته مردمی در گوش پرخو بیده. سبحان الله موسفید بیچاره برد است که یک کدام بیوه داشته است. سبحان الله و مردکی بیچاره میگه خواهی مجبور کردگم معلومه اینجاش به وزارین شک کردیم اونجاش به وزارین شک کردیم. همین شرط شد تو براری در تلویزیونات حرامزاده نشکنی کودکا تماشا کنن. پس آدمی به عقل، آدمی که سرش کار نمیکند میدوند که این کاری دست رحمانوف غمنیتش این مردم جاهل و نادان کردن است. با وکیده حرامزادهش سبحان الله شرم نمیکنن. تمامی فاحشه هایی که خودشان تشکیل کردن نوار کرده تلویزیوناشون رو نشر کردن مردم بینه. چی میگه کودکا؟ نسل اینا کو دیده یا دانسته پدراشون در بدر خاک بسر فاحشه کرده و به عفت و به شرف دارن. این مردم به پیش گفته گشتن یک قسمش کدام به پیش فاحشگی مگر به پیش نعوذ بالله در بدر خاک بسر مگر به پیش. خدا لعنت کنه با چند نفر برآمد است اما انگلیه همونجا فلان جا کار بیان گفته مردم بیچاره اونجا دعوت کردن. تو چی باید در تاجیکستان جای کار پیدا نمیکنی؟ چرا رستم حرامی 20 تا 30 تا جای کار دارد؟ چرا تو نداری؟ این کیست؟ تو هم حق داری که در تاجیکستان زندگی شاهانه و شایسته کنی، نه اینکه تو انگلیه روی تا میانت در باطلاق گوچیدگی پیاز چینی کرده گردی. چی بدبختی است؟ اینها رو اکا باید مردم دعوت کردن که مردم سرجم شوند اینها یک بره کنیم. والله بالله تالله تا این اولاد هست هرگز و هرگز روز روشنایی نمیبینن. خطاب من به پیرخوک رحمانوف سال 2027 نیم سال دیگر ما تو مطمئنی؟ نگه پا جواب میدی؟ گفتی که 24 ساعت برق میشد این مردم برق افسانه میشد. گفتی 6 ماهی دیگر مونده ابله. همین میدونی که یعنی که امسال باید که یگان نمود خیلی گسا به آب نباشن، یعنی که گسا هم پری آبن. میبینیم که امسال چخل میشود. میگفت که گسا در زمستون به آب میمونن، انا که امسال دیگه گسا هم پری آبن. برای چی؟ به خاطر که بارید سیل. انا که میبینیم که 27 تمام و 27 به آبی بود. اگر همون شکل دوام میکرد باید که سال 2027 ماه سپتامبر یعنی که بعد چی میگرفتیم برای انتخابات بچه‌ش یا برای انتخابات خودش دیگه باره اگون گپ میشد. انا که امسال میبینیم که گسا پری آبان کو چی گپ میشوه، ولی با میبینیم که چی گپای. بله 100% این لعنتی فقط گپ از دروغ گفتنشون و از مردم در چشم مردم خاک زدن کو. الله مهربان اونقدر سیل نگاه کنید. پنجکند شد. ولی یک خبر دیگر آمد که رئیس شهر پنجکند جوای شورچه که زادگاه استاد داداجان عطاالله جو میگن در میان آدم میزد پول نمالای در آوره خورانده است و کارتوشکا کاریده است. این چی بدبختی است؟ چی بد نمانده که مردم جوش گیرد؟ همه لعنت کرده است. تمام مردم این نگنات در مشروط که شما لعنت کرده است. شما شرم نمیکنیتون به خاطر یک خر تجاوز کن اونقدر جو در آوره خوراندن کارتوشکا کاریدن حالی نبرآمده است میگن. کدام آدمی دیوانه در چلی تابستون کارتوشکا میکارد؟ کارتوشکا ماه اپریل میکاری.
یک حرامی زنگ زده گفته است که باید فلان قدر کارتوشکا دادن در کار پنجکن با اینو جواب خوروندن اینقدر خودنوت است که رئیس شهر پنجکن جوی همون شورچگی های همش خورونده است. ای چی بدبختی هستین؟ درست. کارتوشکا از ازبکستان میبریتون که ما گویا اینقدر کارتوشکا کردیم با قافلنبای پلید مادر به خطا. سبحان الله. تمام دولت ها گازی پریرودنی دارد، سویت دارد، چرا ما نداریم؟ چرا ما نداریم؟ 35 سال شد. ما رحمانوف با داریم. بسیارش می نویسن که تینجوی آرامی است چی در کار برای ما گاز است. یعنی ابلهی بینید کدام تینجوی آرامی؟ همون تلگرامتون میان نوارا گرفتم رحمان میگه که سال 92 93 بخواین سال 2024 25 در اومده زنی مردم تناش بدناش دستمال کرده سگای رحمانو برآمده برفتن. حال سال 92 93 تمام نشده است. این حرامی مردم مسخره دارد. اما نوار در تلگرامتون گرفتم گذاشتم خبر یوتیوب بلاگ میمونه و یوتیوب دیگر نمیشه دیگه اون نوار نمیمونیم و همون فیسبوک با کسی خواهد مرحمت درآید بینه زنگ میگوید که من درآمد بعد ما دست گفتوس میلیسا شوهرش گرفتیم بردیم با بیچاره کسل بوده است. شما حرامی ها با این ویدیوهاتون خودتون شرمنده و رسوای رد محرمه کم کنین در نزد قرقیت و ازبک و دیگر. پس فردا اونا حمله نکنن که میکند خدا نشانته. مردم مجبوری کجا تو ارمیا میبری تو حرامی گردی کنی آزاده دیگر های تو حفظ کردن میبری که اونا رو منو حمایت کنن. من نمیفهمم این مردم های باور کنید این حیات شما که حیات سگانه است. باور کنید ملتی توجیک شوهرت در بدر خاک بسر تو انتظار شوهرت هستی وای بیچاره زنده برمیگرده یا نمیگرده خما مرم مایلش ما کارمای کردیم بر ضد این حرامی ها ما یا کشن مایلش هیچ کس چی نمیکند گریه این نالای غم نمیخورد. شما چی اونقدر عذاب اونقدر سبحان الله مشکلی فرزنداتون نه درس میخونن فقط در گرد کودکا رقص و بازی کنجمالی و دیوانگی همین است پیشروی 35 سال پیشروی این پلی 600,000 معلم و معلمه گریخته برفته است در سال 2025 و 24. همین این معارفی پیرخوکی رحمانوف با اینها جاهل و نادان و در بدر و خاک بسر میشن. حال بسیاریاش من میگن که ما چخیل سبحان الله وای رویم فرانسه رویم کار انا عقل نگاه کنید مردکا اونجا 10 سال بازار زور میزنن پناهندگی گرفتن نمیتونن و توی همتون به فلانی محمد تقایف همین راه نشون داد خب بیا این کارو کن گفته عقلاتون کار فرمایید. تنها تاجیکستانی عزیز ما برای ما و شما سود میکند. بیهوده شاعر نگفته است که ملک بیگانه هزار زاره کنی از ما نیست جگرت رو به خدا پاره کنی از ما نیست قهرمانان زهر آفت و هر آسیبش کودکش گیری و پشتاره کنی از ما نیست. کودکی تمام دولت های پشتاره بگیری کلام کنی و تبلای تزلا کنی و چاپلوسی کنی و جای کار پیدا کنی وای دولت برای تو سود نمیکنه. تنها تاجیکستانی عزیز است یک توده افباش حرامزادی قاتلی تجاوزگر امروز همه زیر پا دارن تو اونجا رفته وسط عذاب و جزا کار گفته گشته جل جلاله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. وقت نماز شد من برو دکو خب بله واقعا هم وضعیت خیلی وزمین است در تمام بخشا ولی بازم همه ما و شما باید دقت جدی بتیم تا اینکه انشاءالله که این ظلم هایی که میکند رحمانوف باید ما و شما با سری بلند بریم. بله خواجه. سلام علیکم. و علیکم السلام. محمد تقایف به حد احساس و داده شدگی اون کس هیچ گم نه برای چی احساسات داده شده است؟ یکان گپی غلط گفته است یکان چیزی گفته است که نیست او خیل چی یعنی گفتنی؟ بله یعنی گفتنی هم که به احساس و داده شدن در کار نیست. من از به قدری و خوری سری دیوار دانستم که ناکس کس نمیگرد از این بالا پریدن ها.
رحمانوف آخی رحمانوف من از این بقدری خوری سر دیوار دانستم که نوکس یعنی یا پتیوشنیک یا پلید یا کثیف یا مادر به خطا رفته یا ولدزینا یعنی که کس نمیگردد از در پرزیدنت شریعت بودن از کشور ملت بدن. در شریعت حضرت در بله. شریعت هر پهلو داره. چند پهلو؟ مثلا در شریعت کو یا پهلوش بگو امی رحمانوف امی پهلوی امی شرعی بگو که کجاش یعنی که درسته که امی ای پهلوی شرعیش بگو در شریعت چند پهلو داره امی درست بودن رحمانوف از پهلوی شرعیش بیان که مرحمت چه پهلو شریعت چند پهلوشو میدونسته بله مرحمت بله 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 به هر گپ خوب گفتید. اکو و یک سالی 2003 مو بحث کردیم گفتیم که قبله چند است. قبله چند است 2005 کجا بس در اصل قبله چند است بحث کردیم همین گپ. قطعی کی بس کی یک آدمی همین گذشت و گفتیم بحث کردیم در اصل گفت قبله چند است و قبله 5 رکن داشته است. با اون رکنای ما آموختیم. حضرت باید که فهمیده باشد اکو مثل منه نفهمیدید مثل منه. اخی گفتی گپا که ما در قبله گذاشتی رحمانوف همی از سوال خواه همی رحمانوف اهل قبله هست یا نه سوال این سوال جواب بگو مرحمت بحث یعنی قبله گفت یا قبله میقبیم همی رحمانوف اهل قبله هست مرحمت استغفرالله نه اهل قبله نیست بهترین خلاص رحمانوف اهل قبله نیست خلاص اینا فهمیدی که رحمانوف اهل قبله نبوده است یگاه قبله نیفتم اگر میفتم میگفتم یعنی که رحمانوف اهل یگاه قبله را توازی رحمانوف نیفته است درست حضرت اگر میفتم میگفتم یعنی که خودت نیفته بعد نماز نمیخونی برای امقا نماز برای کی خونم برای نماز برای خودت برای خودم سبحان الله 5 رکن اسلام میدونم همین پیشوای ملت 5 رکن اسلام عملی میکنه همین پیشوا 5 رکن اسلام عملی میکنه ای استغفرالله من کار خودمو دارم شعر نره میگه که استغفرالله میگه رحمان با 5 رکن اسلام اصلا ارتباط نداره یعنی این معنی وزمی داره من کار خودمو دارم من برای خودم تو شعر نری خودت عینی ها استغفرالله بیا حضرت اشکارم نکن گلاس گام نیست شعر نر گام نیست اشکار نکن گابزا کوچی گپای گابزا گوشت میکنی همه اینجا هم خاطر جمعی خد دیدن در کن مسئله اون بودگی مسئله پیشورت دن در کن گاب نیست شعر نر نه بای گذر دیدن در کن ده گذرگاه گذرگاه انشالله همه توشون گذرگاه های و همین قصر ملت هر یک گذرگاه های که همه فوتیک رحمانوف میبرد تو اینکه تو اگر همو از بین نرو یعنی که دولت ما نمیتونه حضرت یه چیگون بگذار آشکارم چم هیچ گپی نیست بگذار من کوانی اومد هیچ همه کوان تو خدا خواه الله سبحانه و تعالی کورشون کنه خداوند هرگز نیواند آمین بله قلعه سروده بود قلعه سروده 1925 قلعه سروده قلعه حصار با خط نوشتین که میبیایدو به قتل رسان شد قلعه حصار گفت است که من برای تو وای نیستم چی میگم من جلود نیستم بعد که بابام میگردد و عبرت نمیبیاد به قلعه حصار میکشن شد ما همو اولادیم شعر نره شما بگذار کوبانی
خدا خواه انشالله که دیگه کیره میکنن میانه ملت هم از اید رحمان فای الله لعنتش کنه این لایق هدایت نیست این بدبخت. به همون خاطر خداوند اول که ما همیشه دعای هدایت چه میکردیم، ولی رحمانوف ابو جهل مسلمان شدنی نیست. به همون خاطر ما هیچ وقت فکر نمیکنیم که این پلید یعنی که اکو یگان ابی کار میکنه. حاج حافظ گفت است که حضور زندگی خواهی بیره و از راستی بگذر که به انگشت کج از کوزه روغن بر نمیای. چی میشد باشه؟ 100%. حاج حافظ گفت در این گپ. ما اهل یعنی ادبیات بهترین کو یگان شعر بگوی خواجه حافظ برای پیشوای ملت، یگان شعر بگو که مناسب باشه. نه همین حاج حافظ گفته که حضور زندگی خواهی بیره و از راستی بگذر که به انگشت کج از کوزه روغن بر نمیاری. همین گفت و رفت. همه گذشتگان نویستن تگی سرشان مونده رفتن تگی بالیش همین لوله هم میگوین میگذرن بالیش میرون میگوین انشالله. تکتری نزدیک هم میگوین خدا گفتم خواهی هم مونده میگذرن رفتن. میرون انشالله. یه شم میگذرن میروه. سلامت باش شیر نر، بارک الله، خداوند حفظت کنه و الله موفق ممکنه تا اینکه تیستر بر علیه یعنی که بخواهند پیروز شوه این ملت. سلامت باشی، بارک الله. خدا حافظ. سلامت باشید. خوب، چند معلومات از دوشنبه یعنی که دیروز به ما رسید. واقعا هم بعضی از کارها در بازارهای دوشنبه شیده است. یعنی سیگارت میتین بچه ها را، بعد سیگارت های ارزان میفروشن، بعد در درون او سیگارت ها چیزی موندگی هن میقپن میبرن، یعنی که با مشکلات ها مردم پدستوید کردن شروع کردگی هن، بی پل موندگی هن. باید به هر شکل باید چکو کنن، یعنی کار انجام بتین. به هر شکل باید مردم پدستوید کنن، به هر شکل باید مردم پدستوید کنن، به هر شکل باید مردم یعنی که کارشون انجام بتین. به همون خاطر قضیه را باید این ملت و این مردم باید خوب بفهمه و بداند. سیگارت های ارزان میفروشن میگه، بعد بعضی چیزا میتین میگه اینا 10 سیگارت اگر مثلا چند سومه باشد این قرضان بگی او را میخری، بعد رفته سای بازار برآمده سای که میان میقپاند تی سیگارت ایجو خریدی گفته میپرسند انا، بعد دیگه تی میبرند دیگه پلوتا میکنن میگیرن. بعضی سیگارت ها در بانک دختگی میفروشن میگه او تو بانک میکشده دسته، یعنی پری بانک گفته همین خیلی یعنی که همه کار که انجام داده ایسن فقط پدستویتی مردم. اینا همش ملیسای رمضان رحیمزاده، ملیسای شورخ در شهر دوشنبه، یعنی وظیفه و کارشون انا همین کارها هست. پس مردم باید دقت جدی بتین در هر عمل کردی مقامات وقتی که میبینن که کارهای انجام شده است و اینا را باید به هر شکل باید یعنی آگاه باشن تا اینکه یعنی فریب نخره، تا اینکه پرابلم و مشکلات بالاتون نیاید. به همون خاطر در عمل کردتون دقت بتید. هر چیزی میبینید، هر کاری که یعنی که شده ایستاده است، دقت جدی تر باید هر یک قدمی ما و شما بتیم. در غیر این حالت ما را به هر گناه ها و به هر کارهای یعنی که اتهام میکنند و وظیفه اینها پل کار کردن است. اونایی که در بیرونن در داخل وطن میبرنشان، دعوتشون میکنن، برای ایزاح میبرن، پل میکنن. و اونایی که در درونن دیگه یگان راه ندارن، هیچی گناه نمیوان، باید که به هر شکل پدستویدشان کنن تا اینکه از اونها برون پل بکنن. و همون خاطر در کارهاتون باید دقت جدی بتید. و برادرایی که واقعا چند نفره که من کارهای انجام میدادند، 2 نفر از برادرایی که هستند خوب میفهمند. در برادرایی که در گروهی 17-14 هستید، یک بار نویسید تا یعنی که بعضی از کارهایی که گفته بودیم تقریبا 1 ماه گذشت ولی نتیجهش باید ما آگاه باشیم. برادرایی که در گروه 17-14 هستید خوب میفهمید که خودتون که در کجا هستن این برادرها، یعنی از خودتون درک بتید تا قضیه و کار انشاءالله که بهتر و خوبتر برای انجام دادن و برای بعضی از کارهامون انشاءالله که کارمون انجام بدیم. پس انتظاری بیشتر در کار نکنید تا اینکه ما بتونیم کارهامون انشاءالله که
بهتر و خوبتر انجام بدیم. خوب، چند برادرم داخل شده بودند در وقت صحبت کردن برادر محمد تقایف و این برادرمون که صحبت کرد بعد از برادر محمد تقایف خارج شدن. اگر صحبت کردنی باشد داخل شد، چون برنامه‌مون تا 15 دقیقه دیگه ممکن ادامه پیدا کنه. پس از همین برنامه را به پایان میبریم انشاءالله. خب، 1470 نفر در کانال اصلاح لایف یعنی که پادپیسات هستند. برادرایی که در کانال اصلاحی انگلیش هم هستید، با در کانال اصلاح لایف یعنی پادپیسات کردن تونه اگر در خارج باشد هیچ مشکلی نباشد انشاءالله که آبونه شدن هم با کانال اصلاحی انگلیش و هم با کانال اصلاح لایف ادامه بدید انشاءالله، تا اینکه کارهای را که با هم انجام میتیم انشاءالله سببی بیشتر شدن عددی افرادی که میتونن ما را همراهی کنند. در کانال تلگرامی اصلاح آبونه شدنم فراموش نکنید. مدیراتور کانال اصلاح گذارید به خاطر آبونه شدن، تا اینکه نوارها را دیگر در کانال تلگرامی اصلاح میمونیم، تا اینکه مردم بیشتر در کانال ببینن و برادرها تصمیم گرفتن که کانال اصلاح یعنی که اصلاح نتی که در تلگرام هست شکلی نشری برنامه هایی که فعلا دیگر در اون گذاشته می شود بستش میکنیم و تنها دیگر در خود کانال یعنی که تماشا کردن هم نوارهایی که از ما هست از نوار 53 و بعد همین خیل شروع میکنیم، یعنی که گذاشتن نامه علاهیده و شکلی نامه ها از ناحیه ها و برنامه های دیگری که هست هم در یعنی که تلگرام میگذاریم انشاءالله. تلگرامی اصلاح به همون شکلی که هست رقم هاتون پنهان کرده پادپیسات کنید، ولی اگر پادپیسات هم که کردید در کامنتاریه هایی که در چت اصلاح در تلگرام هست ننوشتید هیچ مشکلی وجود ندارد، یعنی که میتونید شما در کانال تلگرامی اصلاح آبونه شوید و مشکلی وجود ندارد انشاءالله. افرادی که آبونه میشوند به کانال تلگرامی یگان خیل شخصیت شما را دیده نمیتونن، چون که خودی کانال بسته هست، منظور هیچ کس افرادی که آبونه شدگی هستن اونها را نمیبینن. پس انشاءالله امیدواریم که از هفته آینده انشاءالله از فردا به بعد در کانال تلگرامی اصلاح نوارهایی یعنی که همه نوارهایی که از اصلاح هست چی در گوگل انشاءالله میرود، گوگل به یک شکل بهتر بچه شروع کردن و همه برنامه های منبر مهاجر فعلا در یعنی که همین کانال اصلاح لایف جایگزین کرده هستند. تقریبا 80 منبر مهاجر با همین شکل بیشتر و کمتر وجود دارد که در کانال اصلاح لایف انشاءالله که میگذارنشون برادرها و این چنین نوارها هم آماده شده ایستادند تا 364 برنامه یعنی که 64 برنامه نامه ها هم آماده است، 65 66 67 68 یعنی که انشاءالله که من ثبت نکردم باید ثبت کنم، بچه‌ها کارا در اون شروع کنن. همین کاری بچه‌ها چون کار دارن مقصد کارهایی که مربوط به جایگزینی اصلاح هست اون رو انجام میتین و دیگر انشاءالله که کارمونه باز هم به همون شکل اولیش انشاءالله که برمیگردانیم و خدا خواه برنامه ادامه پیدا کردن میگیرد. خدا خواهد برنامه های دیگری اصلاح و هر نوارهایی که می شود در تلگرام اصلاح گذاشته می شود و یعنی که بعد از اون با یعنی که گوگل اصلاح گذاشته می شود و برنامه های مستقیمی ما پخش های مستقیم در کانال اصلاح لایف و اصلاح انگلیش ادامه پیدا میکند. برادرانی که برای کمک کردن به اصلاح کارهای میتونید انجام دادن یعنی که تماساتون بگیرید، چی از امریکا چی از روسیه چی از یعنی که دولت های اروپایی انشاءالله تا کارهامون انشاءالله که ادامه خوبتری در آینده هم کارهامون انجام بدیم انشاءالله. خوب دیگر با فکرم که کسی داخلی برنامه نشد و تا همینجا برنامه‌مون انشاءالله که با پایان میبریم و بازم انشاءالله روزی چهارشنبه خداوند اگر زنده‌مون بماند در خدمت عزیزان انشاءالله که قرار میگیریم و صحبت هامون انشاءالله که ادامه میدیم.
و خوب دیگر در نظرسنجی که در اصلاح گذاشته شده است، من راستش نمیدونم یا در این کانال خوب نمیتونم دیده، ولی مهم که نظرسنجی در اینجا یعنی که گذاشته شده است، نمیدونم که به کدام شکل گذاشتنش که آیا رژیم با فشار به خانواده ها پیروز می شود؟ بله تا اندازه 15%، نه مخالفان یعنی که زیاد میکنند، یعنی نظرسنجی همین خیلی مونده شده است. 15% بله تا اندازه، نه مخالفان را زیاد میکند، یعنی که 85% در این آواز دادگیند و افرادی که اشتراک کردن در نظرسنجی 70 نفر هستند. خوب در نظرسنجی انشاءالله که اشتراک کنید تا سببی فهمیش نظری بینندگان انشاءالله که گردد. بله وطن 665 فرما. بله سلام علیکم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خوبید اینجی استاد؟ سلامت باشید. بله صدا باشه. واقعا بله امروز اینترنت خیلی اسیسته. بله میفهمم. چون که خیلی مسئله روسیه معلوم است که در اینجا همون بسپیلوت مسئله موضوع بگذاریم استاد. صدا هست؟ بله بله صدا هست، بفرما. صدا هست. انا صحبت که برادر. فکرم که واقعا پیوستیدن از روسیه مشکل تر است، یعنی در توسط واتساپ هم میتونن زنگ بزنین، اگر صحبتی داشته باشین توسط واتساپ زنگ بزنین، هیچ مشکلی وجود نداره انشاءالله. خوب یک چند دقیقه میستیم. یک نفر فیردوس نوشته است که لعنت که از همه را بود، از توجستان عزیز خیلی پیش رفتگی بیای ای پیش ببینی ای دوبای خش روی خلاص دیگه. همون مردمی که دیده ایسن، همون مردمی که در داخلن، همین مسئله را برای ما نوشته ایسن، گپ زده ایسن که چه خیلی خش روی دیگه، نیاز به گپ زدن شرح کردن نیست. بله گپ تا بگو که اینترنتت بزه بای گپ زد. الو وطن. استاد السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوارم خوب هستید اینجا هستی. واقعا اینترنت ضعیفی بده بزی بای. مسئله موضوع استاد چی میگه که من نفهمیدم، من کوخه خانه گپ نمیزنم. چی میگه که این مقصد مخالفا را میگه که گپ نزنین قطعی دوملو میگه چی میگه که همه هدف این گپ زد مقصد این نیست. مقصد همه کی یعنی همه هدف عمومی رحمانوف هر نفر مخالفه و هر مایکور میبینه که یکم ترک آزادانده شه به هر شکل مشکلات بالاش آورده سن. این حوزی نیست، این ایام اول بود و از این مسئله باید چی میگه بار بگردین میگه که مخالفا را گپ نزنین چی باشه. خیلی برگشتن او رحمانوف از اول میگو بار بگرده، اینی که بار بگردیم برای چی؟ آخه برای زندان شدن، برای چی بار بگردن؟ همون را ما میگم مخی پد ایرا بی اکی همو یفتایده هم صدا کشه و هم چیزا کشه یفتگی همو اکی خیلی خونو تونگا میزنه نمیه عاقبتش. من روز اول گفته بودم که دوملو اینا 2 سال میشوه، من ماه دیگه آخری ماه 2 سال میشوه گپ نزدم. خطون میدونین همو میدونم شما بشه پینکلاپوس همو حقتون همو های خیلی که نمال مایل خیلی من کمی حکمتی را بگم دوملو اجازت باشه. مایل این همو قطعی دوملو گپ نزدیم. بعد چی اگه مکتب میسازین نه پول بودیم اونتایی ارینا میساختیم کو یک سال ده یک بار میشه هم بوکس اینا خیلی مایل اوی که 2 بار یا که 3 بار اینا 2 بار میشه. خب بعد چی 7,000 دا میسازانش پریستایل میکنین دوملو نمیشه همون را 1000 تایی 7 مکتب میساختین
ما باوری دارم 100% که 10 مکتب زیاد میشود. چی بنا میسازنش؟ اینا ما گپ نزنیم میسازن 10 مکتب. نه میسازین. یا اولین کاری کردن در 30 سال در 35 سال مردم به سواد کردن. با مردم به سواد وای دورکنی آسان ایوخی. زوروش کشتن، خما کردن، ایدر بدر کردن. پول بوده اینا پول بوده کو؟ نه خیلی مایل مکتب نمیسازین. مردم به سواد در قشلاق‌ها و دیگر ناحیه‌ها خیلی جای کار نمیسازین نموده. یعنی ایوخی پدن علت توی درجه رایی این مردم ها بود لخیال کده. درست. سویت مردم 42 دیرم های. ایده کی جو میگه اینا مایل خیلی دولت همسایه یعنی طالبا ای ترکمنستان توربه خواندن گازا گرفتن با چون آوردن هم دولت جنگ زده یکی نمو فقط توجیک میکشن کن نمو گرفتن توربه خواندن آوردن نمو گاز رو دیسن مردم شا. شما در دولت همسایه گاز پوسیده سای ازبکستان در دولت قزاقستان ترکمنستان نمیاره نگنه. محلی خیلی نیاردنم 42 دیرم پد ایشون میتا دوملو همون از یا پیلوسا میخونیم همین برگزی ولم دوام دورده اوخه همون را ممبرین که پدن علتو 8 دیرمش کنین 10 دیرمش کنین مردم ندزده 42 دیرم میکنین یکم اولاد رحمون پلاتیتش نمیکنن فقط مردم بیچاره میکنن زورش میای یکم تایش میدزده بعد میرین میقپین البته 42 دیرم در تعلیمات فهم نمیتا پولوخی هم خلاسته الان هم برنامه تعلیمات فقطی واقعا برنامه زور بودم امید علیمتوف من کیف کردم در تا آخرش هم خیلی کیف کردم تماشاش کردم ایش آخرش کیفم مظفر کی اونمو چی بگم وزیر پروکوری نقلیات مظفر یوسفی پدن علت آخرش واپشه با کیف شید مظفر یوسفی فوچه بود اونجا مزاده قش میکرده دولت تو چی درجه را فرسودگی شیده آخی همین اصلاح واقعا آخی همین جان شری نه همین هر کس که با اصلاح هسته کیف صفات شمی آخی نه ما ایامو دوملو ایامو وای که بودن کمشون کردن نمو دتایی که چینم دارم نمو کارمندانی برقه من ناراحت نیستم من خوشحالم من شخصا خوشحالم برای که همه کارمندای برقم مثل گایی مثل اولاد رحمانوف یا تجاوزگرن آخه 100% بسیار نمیزورایده گپ در ایه که ببینن میلیون دارن ایتو میدزدن زورشون نمیرسه به برق پس چه مردم عادی پلاتیت کنن ایره یک عقل نمیگیره یکم مدام تحلیل نمیکنه که اینسان همینجا سلیش کن بر قیمتی بدای او همه شوش برد در منبری بلند میبروی رحمانوف در اون میگه که پیاخو با سرعت او شدید همین گپی خچه اوخی دوملو و در توجیکستان هم خیلی همون تلویزیون در رکلام هم میکنه پیاخو او شدید سه کور کدن در کور ایسوسه نکی مردم برق نداره برای چی؟ میگه او نیست کانالو دا اینا تو پوی لگی چی نیشبی لوگی کربی در اینجا میگه که او شده سای ایلون میکنه در اینجا بو میگه که کانالو به او های ما همیره گب نزنیم همیره ما گب نزنیم مردم نگیم کی بگه بو ادیره پتو شما دیوانه این چیه این شما اقلا همون اویلیکوتو نبلان کنه همون مقاموتا دزدی نکنین تجاوز نکنین مردمه من باوری کمیل دارم همینجا آخران سخن بکنم ببرم دوملو باوری کمیل دارم همون حرام خری نکنن مقامات دولتی همون تک تکش اش تویش دزدی نکنن کو با اویلیک زندگی کنن
زناشون دروژ همسایه قرض میگیرن رنگ اوچای ایوبی بوتیلکا همین خیلی که اوچای ایوبی بوتیلکا دروژ همسایه‌اش قرض میگیره یعنی زنای همه این کارگرا کنم خیلی های اگر هم چی نکنن مثال دزدی نکنن موی را دیدم آخی مردم میره اولی کم میگیره میبره در درونی مغازین میسپورش میگه مردک مو را ایگشنگی نگاه کرد کارگرای دولت ده آخی یعنی لوبای دین هم خیلی ممبرین یا دولتی ساز بسازین بیاین دمی حقا بگیرین پاتو همینجا هیچ کگم نمیزنه 4 کسای چون میرین خونوشون همینجا همی 6 7 کسای اگم کس را اگزار میگذاره گپ میزنه بعد چی؟ درست پاتو یافتین دیگه مردم همی ظلم کنی را دوست میدارین ده اوخی خیلی دیگه باید مردم هم بفهم اوخی دوملو همی مردمی همی مباریزن این آخران سخن میگو میبرم بفهمن که اینمی خب کردن شما خب دروندن شما عاقبت با از بعد هم بدتر میشه و هم بفهمین مردم با همین اولادی کثافت اینم خیلی بنزین تون قیمت های گاز تون قیمت های سویت تون قیمت های با بالا هم ندارین اور تون قیمت های همش ایجونی به یک اویله مناپولش لگه حالا همقه مبارزه کنین کم ترک هم باشه مبارزه کنین و هم سپیسکای دوملو ای بایو خماردو میبروی همون را میگه بوارک شرم میداریم هم 10 میلیون توجیک نیم سال گذشته میره این 6 ماهگی و همین 6 ماهگی را نوبه شه همین روز چندم باشه 14 همه 15 همه نیم شدینه بله همون سپیسکا را پر کنیم برادر اوخی خویشتون میکنیم کمی چروی دورین همون دایت تایت کوشین کمی که ندارین ایو کمتر هم کوشین هم دوبلو اینجا جای ظلم نیسته رنگی رحمون و هیچ که ظلم تو نمیکنه که بگیرین همو چکنین چی میگم انامجارت باید یا مکتب سازی یا که یگم کار بکنی برای سلطای رحمون و پیشو بخری جای تری نیست چند قیدارین خواهد با توانایی دوملو قطع تماس بروین من باوری دارم که انشالله چپه میشوه و شما باید خیال نکنین که این مبارزه انقلاب که میشوه انقلاب هیچ کار اعلان نمیکنه یا من باید نگم یا سر میخوزی که تپر همی سر شید های بگی که بگی سر شید بله یه بچه همون ایوبی بوتیلکا را بی این بلوگی رو رکلام هم میکنه ایشا اوشا رکلام هم میکنه بوته زندگیشه پید میگیسته برای کنچه سویچه میخره و کفته میخره میگرده پروه کشنه بکنین با خاطر دولتون کنین با خاطر ملتون کنین با خاطر دینتون ایمانتون کنین همون زندانی ها ما را نگاه داره دوملو بیچورو با خاطر ما شیشتن هم دوم دلیر امام علی کی را انتظاره مرا انتظاره ترا انتظاره قاریا شتگیه کی را انتظاره ما و ترا انتظاره عزت همون کی را نگاه داره ترا نگاه داره رخشونه حکیم و کی را نگاه داره ترا نگاه داره کودکاش در اوجا خون میخره خودش در درونش در زندان پیستوناش پری خون مادری توجیک هم میبرم بچهش هم میکشن ولی بچه تر هم میکشن هم دوری که فرزندی تم یه روز نمیره میکشش یا ماشین میزنش یا هرچی بچه ما بترسیم که رحمون ظلم میکنه گب نزنین دوملو قطعی است تک تموز برو هیچ کنه میفهمه دوملو یکم کسا نمیفروشه خب دامک بگی ما بگو دوملو نمیره با خاطر خدا نمیره مبارزه هم قدارم خیلی هم سپیسکه در خوشیدن هم میتونیم قجده شرط دوملو برویا بگه بعد ایوبی بوتیلکا با اوچش دروژ نمیخره و میبرویا در همیجا دوملو رم تهدید کنه هرچی بگه بعد او در اوجا برویا بول رکلام کنه طلبنده هرچی بگه نه این دوملو در پلیوت های کرونه که سراونو اخی شما خودتون یا فیگر نمیکنید برای دولت و ملتون کم ترک اندیشه کردن در کور برودن
درسته. سلامت باشه او بله برادر. جمله کمترمو نمیگم. بله ایشی نمیگم بودیم. خیلی کمترمو را گفتن در کار یادرسی کنه. فکر کنن آخه فکر کنن برای انسانی مبارزه رفته سای آخه زورای مردم هم یک کنفرانس هم میروه یا جو یک مجلس میروه یک چیه در کار یک کامپیوتر یا روشکه یا قلم در کار آخه مبارزه در بتاو هم کامپیوتر متجا دهنی کودکش در چی بمون آخه. امیدوارم که بفهمن. زنده و سلامت باشی استاد. خدا نگهدارتون. سلامت باشه. وزیر امین مسئله ده بچه ها یعنی که صحبت داشتن در شورای اصلاح میگن که علال اقل یعنی که به زیر 900 نفر در تلگرام انشاءالله که بچه ها پادپیست سکنن خدا خواهن نوارهای گذشته و از هم یک لو انشاءالله که شروع میکنیم نوارهای یعنی که 9 ماه از ناحیه ها همین خیلی انشاءالله که موندن میگیریم خدا خواهد در تلگرام اصلاح. خب پس بچه ها تلگرام اصلاح ها پادپیست چکنه همون سیلکش بمونه در یعنی که تا اینکه بچه ها بتونن چیکار کنن پادپیست سکنن با تلگرام اصلاح پادپیست سکنه خدا خواه انشاءالله که شروع میکنن گذاشتن در خودی همین کانال اصلاح نوارها را انشاءالله که میگذاریم انشاءالله خدا خواه میگذاریم نوارها را با همون خاطر چی کنی پادپیست با تلگرام اصلاح انشاءالله که کارتون انجام بتید خدا خواه حتما یعنی که کاری که باید انجام بتیم انشاءالله که انجامش میتیم حتما انشاءالله انجام میتیم. خوب اینه منم چیزی که از دستم اومد انشاءالله که من روان کردم تلگرام اصلاح انشاءالله که چکنی پادپیست سکنی با تلگرام اصلاح حتما انشاءالله میگذاریم در نوارهای اصلاح در تلگرام هم خدا خواه گذاشتن میگیریم یعنی که در اصلاح انگلیش و در همه جایی که بچه ها هستید حتما یعنی که تلگرام اصلاح گذاشتن بگیرید تا اینکه بتونن بچه ها وارد شده بعد تلگرام اصلاح یعنی وارد شد الحمدلله اینا حالا فعلا 7 نفر پادپیست کرد به تلگرام اصلاح خیلی یعنی که ابونه شوید به تلگرام اصلاح تا اینکه انشالله نوارها را در تلگرام اصلاح گذاشتن میگیریم آسان راحت در نوارهای تا 353 در خود نامه ها از ناحیه ها تلگرامی که در کانال تلگرامی است در اونجا هست اکثر نوارها هم هستند در اونجا و در خود آینده ادامه نوارها را خدا خواه در تلگرام اصلاح خدا خواه میگذاریم و تلگرام دیگر یک چیزی هست که همه میتونن بیشتر تماشا کنن نوارها را برادرایی که نوشتن چیزای ما را بگذارید حتما انشاءالله که شما با تلگرام آبونه شدن تا انشاءالله ادامه بتید ما تصمیم خدا خواه بچه ها گرفتن به همین شکل حتما انشاءالله در تلگرام های اصلاح گذاشتن میگیریم نوارهای آینده که کار میکنیم بچه ها انشاءالله کارمونه ادامه میتیم. خوب دیگر از این بیشتر برنامه مونه ادامه نمیتیم بیننده عزیز گرامی. خوب خدا روز چهارشنبه بازم در همین ساعت ها برنامه منبر مهاجره انشاءالله که برگزار میکنیم و نویسید نامه ها هر چیزی که دارید انشاءالله که روشان کار میکنیم تا 368 برنامه نامه ها از ناحیه ها تقریبا آماده هست 369 یعنی که 370 همین خیلی انشاءالله که رفتن میگیریم. چند مسئله دیگه از خراسان است از دیگر یعنی که مناطق انشاءالله که چیزی که دما پیدا شد حتما ما اونا در یعنی که اجرای کاری میگذاریمش انشاءالله و کارمونه انشاءالله ادامه پیدا میکنیم. نامه ها از ناحیه ها شماره 168 219 250 همش گذاشتگی در تلگرام های نامه ها از ناحیه ها در تلگرام هست مرحمت داخل شد در اونجا تماشاش کنی اینا هستن همش 168 219 250 همش هست
همه اینو گذاشته شدگین تا 253 در تلگرام یعنی که اصلاح خودی مخصوصی همون کانالی که نامه ها از ناحیه ها داریم همش هست. یعنی که اینجا ما یک کانال داریم به نام نامه ها از ناحیه ها. اینا نامه ها از ناحیه ها یعنی که همین نوارها در تلگرام ها گذاشته شدگین. میتونید که با حضور یعنی که شما برنامه را در یعنی که نامه ها از ناحیه ها مرحمت داخل شید و چکنید برنامه را یعنی که ببینید. یگان مشکلی وجود ندارد. مرحمت این حاضیمن همین چیزایی که در اینجا هستند خلاص یعنی که اول یک این نامه ها از ناحیه ها همش در همینجا گذاشته شدگین. این همینجا 118 این نامه 253 این نامه ها 352 353 350 حتی با شکل اول خود ویدیو هست میتونید که تماشا کنید. حتی با میره بچه ها با اودیوی کردگین که اودیویش هم یعنی که نشر میشود. ویدیوش هست با اودیو کردگین. اگر نخواهید فقط گوش کنی هست. این همش از 349 350 هم از نورشد مشرب و 50 همه هست. یعنی که برنامه اون در رشت برنامه علیمت و همش در تلگرام ها گذاشته شدگین. مرحمت یعنی که برنامه های آیندهش هم همین خیلی در تلگرام اصلاح انشالله که گذاشتنش میگیرن. پادپیسه به تلگرام اصلاح تون انجام بتید انشالله که کارمونه خدا خواه ما هم انجام دادن میگیریم. خوب بیننده عزیز و گرامی در نهایت برنامه دعا میکنیم که الله سبحانه و تعالی این ملت و مردم از ظلم این ظالمان نجات بتید و خداوند عزت و شرفه برای ما و شما عنایت کند و خداوند ما را از ظلم این ظالم رحمانو برهاند و خداوند همه آن عزت و شرف از بین رفته ما را دوباره برامون بتید و خداوند شجاعت و حمیت برای ما و شما عنایت کند تا اینکه بتونیم برای ملت، برای دولت، برای مردمون خدمت‌های انجام بدیم و همه کارهای ما را با مقتضای رضای خودش الله سبحانه و تعالی عملی کند و خداوند زندانی‌های بیگناه ما را از زندان‌های منحوس رژیم نجات بدهد و خداوند تمام ظالمان در جایگاه اون زندانیان بیگناه قرار بدهد. الله سبحانه و تعالی همه اون چیزی که از این ملت دزدیدند و غارت کردند به صاحبان اصلیشون همه چیزهاشون باز بگرداند و بدهد و خداوند به این ظالمانی که به این ملت ظلم کردند همه نمودی ظلم بالای این ملت انجام دادن خداوند بر ظلم خودشون اینها را به همون زندانهای ساخته خودشون برگرداند تا اینکه آن چیزی که ملت و مردم آزار و اذیت دادن تا شفای صدور مؤمنان باشد، تا اینکه قصاصی که میگن اون قصاص عملی شود، تا اینکه دلهای افرادی که واقعا غمگین بودند از ظلمهای این رژیم، از ظلمهای رمضان رحیم زاده، از ظلمهای اس یتیم و از ظلمهای پزمک خوگمک، از ظلمهای این ظالمانی که در قدرت قرار دارند و وضعیت این ملت به بدی ها بردند، خداوند این ملت از این ظالمان نجات و جایگزینی آن زندانی های بیگناه این ظالمان قرار بدهد و الله هر کسی که برای خیانت وطن و ملت کار انجام میدهد الله شرمنده و رسواش بگرداند تا اینکه ملت و مردم اون خائن و اون شخصی که بدخواه وطن و بدخواه دولت و بدخواه ملتش است هر چه تیزتر اون به نمایش بگذارد که این در نزد الله هیچ مشکلی ندارد. ان شاء الله امیدواریم که الله سبحانه و تعالی دعاهای ما و شما را به درگاهش قبول می‌گرداند و خداوند ما و شما را از جمله افراد رستگار و از جمله افرادی که می‌توانیم در راه رسیدن به هدف، در راه رسیدن به حقیقت، در راه اعلای کلمه زیبای الله ما و شما را موفق و پیروز و مؤید گرداند. سبحانك الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.